به نام آنکه جان را فکرت آموخت، به نام آنکه جان را فکرت آموخت. دل بیتاب را آرام می سازی، چراغ عقل را بیدار می سازی. به لفظ ساده اما ژرف و پرنور، تو جان خسته را بیدار می سازی. صدای گریه را بیواژه می خوانی، غم دل را ز چشم ما تو می دانی. تو همراز دل تنهای انسانی، چراغ خانه ویران انسانی. به علم و مهر درمانگر شدی تو، شفای روح بی پایان شدی تو. به هر اندیشه نور عشق پاشی، نهال در دل انسان نشانی. جهان بی تو پر از آشوب و درد است، حضور تو شفا بخش نبرد است. عرض سلام و درود و خسته نباشید دارم خدمت همه شما فرهیختگان، فرهنگیان، دانشمندان و دانش‌پژوهان گرامی. ریاست دانشگاه آنلاین زن، پهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، معاونت امور محصلان و ریاست دانشکده روانشناسی، محترمه بانو عادله زمانی، روانشناس و استاد دانشگاه بانو نیلوفر اکرمی، مهمان ویژه برنامه امشب ما، عامل صاحب دپارتمنت مشاوره و ریاست دوره کلینیک مشاوره روانشناسی محترمه مزاری عاطفی، رؤسای دانشکده ها، آمرین دپارتمنت، مدیر صاحبان گرامی، اساتید معزز، مهمانان ارجمند و عموم محصلین گرامی، حضورتان را در برنامه امروزی خوش آمدید و خیر مقدم عرض می‌نماییم. این جانب عادل نظری با توافق همکاری خوبم بانو سریا حلیم گردانندگان برنامه امشب هستیم و از طرف خودم روز جهانی روانشناس را به همه روانشناسان در سراسر دنیا به خصوص روانشناسانی که در جمع ما حضور دارند تبریک و تهنیت عرض می‌نماییم و همچنان روز جهانی دختر را هم به عموم خواهران من که مبارزه میکنن با چالش ها، با سختی ها تا همیشه موفق و پیروز باشن تبریک و تهنیت عرض می‌نماییم. ان شاءالله در هر گوشه این دنیا قرار دارین، همیشه شاد و موفق باشین و لبخند بر لب‌های زیبایتان باشد. مور یې که میرمن که خور او لور یې خو بس مینه یې. مور یې که میرمن او خور او لور یې خو بس مینه یې. علم خو ستا حق دی پښتنه بي بي شیرینه یې. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم استادانو، میرمنو او ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د خوښۍ ځای دی چې نن یو ارزښتناکه ویبنار برخه یم چې نوم یې د ارواپوهنې نړیوال ورځ دی. هر کال په ټوله نړۍ کې دا ورځ لمانځل کیږي. دا ورځ یوه مهمه موقع ده چې د ذهني یعنې رواني سلامت په اړه د خلکو پوهاوی لوړ شي. د رواني ناروغۍ په وړاندې د ټولنیز شرم یا تبعیض پر ضد مبارزه وسي او له هغه کسانو ملاتړ وسي چې له رواني ناروغۍ سره لاس په ګریوان دي. د دې ورځې ارزښت څه شی دی؟ په ډېرو ټولنو په ځانګړي ډول په وروسته پاته هېوادونو لکه افغانستان کې لا هم رواني ناروغۍ د شرم وړ ګڼل کېږي. خلک ډېر کم د خفګان، اضطراب، فشار یا ذهني صدمو یعنې ټروما په اړه خبرې کوي. د ارواپوهنې نړیوال ورځ هڅه کوي دا چوپتیا ماته کړي او دا وښیي چې د رواني ناروغۍ فزیکي ناروغۍ په څېر یو عادي او درملېدونکې ستونزه ده. مرسته غوښتل کمزوري نه بلکې زړورتیا ده. باید هر ماشوم، ځوان او مشر ته د رواني سلامتیا حق ورکړل سي. اوس د غونډې مبارک پیل په موخه غواړم د قرآن عظیم الشان څو مبارک آیتونه واورو چې زموږ زړونه روڼ کړي او د برکت فضا رامنځته کړي. نو له ډېر ښایسته او خوږ غږ لرونکې قاري صاحبه سمیره حمیدي نه په ډېر درنه هیله کوم چې په برنامه کې د الله جل جلاله مبارک کلام تلاوت کړي. قاري صاحبه مهرباني وکړئ، مایک ستاسې په اختیار کې دی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تخزنا نسينا أو أخطأنا
تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما قدرنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العلي العظيم. قرآن نه یک کتاب که یک جهان است. قرآن نه یک کتاب که یک جهان است. راز ازلی به حرف و بر زبان است. دلگر به حقیقتش رسانی، بینی که نجات در همین نشان است. یک دنیا سپاس از قاری خوش الهان ما بانو سمیرا حمیدی که با تلاوت زیبا و دلنشین خیش با اطرافشانی معنویت برنامه ما را آغازگر شد. در این قسمتی از برنامه با کمال احترام و افتخار دعوتگر می‌شویم از ابرمرد تاریخ جناب آقای پهنیار عبدالفرید سالنگی رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن تا بازخوان ناب و ارجمند خویش به زیبایی و گرمی برنامه ما بیشتر بیافزاید. رئیس صاحب گرامی با کمال احترام و عزت مایک را در اختیار شما قرار می‌دهیم و شنونده سخنان دلنشین شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درود و مهر خدمت جناب منصف امور مسئولان، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای محترم دانشکده ها، اساتید عزیز و مهربان دانشگاه آنلاین زن و علل خصوص روانشناسان عزیز ما، استادان دانشگاه روانشناسی ما، عاملین محترم دیپارتمنت ها، مدیر صاحبان عزیز و دانشجویان گرانقدری که در محفل امروز ما با مناسبت تجلیل از روز روانشناس است تشریف دارند، حضور دارند. امیدوار هستم هر کجایی که هستین از صحت کامل و تندرستی کامل برخوردار باشید. خیلی زیاد خوشحال هستم که امروز فرصت عظیم مساعد شده است که هرچند به شکل آنلاین بتانیم از اساتید ما و همین گونه از روانشناسان عزیز ما و روان درمانان عزیز ما از زحماتشان قدردانی کنیم. و قبل از همه 28 اپریل که مصادف است با روز روانشناسی جهانی روانشناسی، این روز برای تمامی روانشناسان و علاوه خصوص اساتید و روانشناسان دانشگاه آنلاین زن که در بدترین شرایط در برهه اساسی از زمان در خدمت دختران افغانستان و در خدمت نیازمندان که نیاز به روان شناسی و سلامت بهداشتی دارند قرار دارند. یقینا این روزی است که باید ستایش کرد از کارکردها و زحمات تمامی همکاران ما در دانشگاه آنلاین زن و خصوصا دانشکده محترم روانشناسی ما که در پالوی از اینکه در رسیدن محرومیت تحصیلی دختران افغانستان داره اقدام میکنه، بلکه کلینیک از این دانشکده آمار روز ما به دستم رسید تقریبا 900 مورد قضیه‌ای را داشته است که در بحث روانشناسی و کمک در روان درمانی دختران افغانستان بوده. در حقیقت این بسیار کار بزرگ و ارزنده در شرایط فعلی هستند. روانشناسی و روان درمانی از جمله نیازمندی های مبرم هر جامعه هستند. هر جامعه و خصوصا جامعه افغانستان و روانشناسان آنه که با قلب پر از مهر و کنده از درد زخم های ناپایدار
دختران امروز افغانستان مداوا میکنن نیاز داره. من تشکری میکنم از تمامی اساتید بزرگوار ما در عین زمانی که تدریس میکنن مواظب سلامت بهداشتی دختران افغانستان هم هست. بدون شک تمامی جوامع بشری نیاز به روان درمانی و روان بهداشتی داره، اما این نیاز در افغانستان دو چند و سه چند است. با دلایل مختلف امروز جامعه ما و خصوصا کشور ما افغانستان نیازمندیش به شما روانشناسان عزیز دو چند و سه چند شد. عوامل مختلف در این نهفته است که میتونه از فقر، ناامنی، جنگ ها و مسائل دیگه هست و خصوصا با دیگرگونی نظام سیاسی در افغانستان و محدودیت ها و محرومیت هایی که باعث ازی شده است که روان سالم تمامی دختران افغانستان دستخوش تغییر شود. شما را میطلبه که دست همکاری برشان دراز کنید و دست از اونا را بگیرید. من همیشه در صحبت‌های خود گفتم، یک بار دیگر تکرار میکنم که متاسفانه افغانستان جغرافیایی است یا کشوری است که بیشترین نفوذش مبتلا به امراض روحی و روانی است، اما به دلیل از اینکه بی‌توجهی در طول 20 سال گذشته به این پدیده شد و حالا به او بیشتر افزوده هم شده، هیچگاه نتوانستیم که در راستای سلامت روان شهروندان افغانستان به شکل درست اقدام کنیم. حتی نتوانستیم که شیوه روان درمانی را در افغانستان ترویج کنیم. بدون شک هر جامعه با مشکلات سلامتی و خصوصا سلامت روانی دست و پنجه نرم میکنه، اما افغانستان نیازمندیش دوچند با کسانی هست که نیازمندیش با استادانی هست که روانشناس هستند و روان درمان هستند. اما متاسفانه ما نتانستیم به شکل درستش به تمامی این کسانی که مشکل دارند و به گونه مریض هستند به او برسیم. و هیچ آدم سالمی را در افغانستان نمیبینید که یک مشکل روانی نداشته باشه. از آدم تا آدم، یک شخص تا شخص فرق میکنه. اما مصیبت ها، ناهنجاری ها و ناملایمت هایی که در افغانستان یکی پی دیگر با وقوع پیوست، این باعث از این شد که حتی از همون فردی که خودش فکر میکنه که سالم است و تندرست است، از او تا شخصی که در سرک‌ها و در جاده‌های افغانستان به اختیار هر طرف گشت و گذار میکنه، سلامتش دچار مشکل شد. اما ما نتونستیم مسائل روان درمانی و روانشناسی را در افغانستان متاسفانه ترویج کنیم. ما در راستای تندرستی و سلامت فیزیکی جوامع و بسیار کوشا بودیم، تلاش کردیم، اما هیچ وقت در راستای سلامت روانی کاری رو نکردیم. از اون خاطر است که شما روز در جامعه افغانستان وقتی میرین میبینید کمتر شما معاینه خانه و یا هم کلینیک های روان درمانی و روانشناسی رو در افغانستان ببینید. یا با این پدیده به گونه تمسخرآمیز و کسانی که با این مشکل روان درمانی و روانشناسی مبتلا هستند به گونه ننگزا دیده میشه و یا هم اهمیت سلامت روانی یک شخص را هنوز درک نکردیم. از این خاطر هم است که هر کدام ما به نوبه خودمون فشارهای و آسیب‌های روحی و روانی بیشتر هم بالای ما وجود داره و این باعث از این میشه که هر کدام ما گلای را به آب برد. جامعه که از سلامت روحی و روانی درست برخوردار باشد، مادری که از سلامت روحی روانی درست برخوردار باشد، فرزند سالم به دنیا میاد. خانواده سالم می باشد. خانواده که سالم بود، جامعه سالم است. هیچ وقت کار اشتباه، کار که ناشایسته است و کار که ننگ است و یا هم کار که دیگرش هموطنان و یا هم شهروندان و متضرر میشه انجام نمیده. اما متاسفانه به این پدیده به شکل درستش رسیدگی نشد. من خوشحال هستم
با آنکه امروز ما به گونه و دید روانشناسی و رواندرمانی در افغانستان به گونه می‌بینیم که یکی از نیازمندی است، بالاخره ما مجبور شدیم که بیاییم بیشتر فوکس و توجه خود ما را به این جلب کنیم، اما فصل خدا تاثیرگذاریش بیشتر است. اگر ما بگوییم که ما تنها شاید مرکز سلامت روانی باشیم در شرایط فعلی یا کلینیک رواندرمانی و روانشناسی دانشگاه آمین زند تنها مرکز باشه که در راستای سلامت روحی و روانی دختران افغانستان به شکل مستقیم تماس داره، شاید تنها ما باشیم. شما هیچ کلینیک رواندرمانی روانشناسی را که به وجه زنان و دختران افغانستان با عنوان کسانی که بیشتر متضرر هستند نمیبینید در افغانستان باز نیست. اما آمار را که ما داریم تقریبا 900 مورد ما ثبت کردیم. شما فرض کنید در 900 مورد بدون شک 50% از این به تمام مشکلاتش رسیدگی شده است. مشوره های مجانی در اختیارشان داده شده. از اندوخته ها و اندیشه ها و تجارب روانشناسان بسیار موفق افغانستان که در دانشگاه آمین زند گرد هم آمدن استفاده کرده. از میتودهای مختلف استفاده کرده تا که بتانیم سلامت روحی و روانی دختران افغانستان را به گونه حفظ کنیم. موردی که بیشتر روش توجه کرده است که در شرایط فعلی که متاسفانه همه ناامید هستند، ما امید خلق کنیم. برای دختران افغانستان بگوییم که استوار، مستحکم و پایدار باقی بمانند. خدای نخواسته با مشکل بیشتر مواجه نشد. ما نمیخوایم بیشتر در این مورد صحبت داشته باشم. جا داره که تشکری کنم از دستاندرکاران از این برنامه، خصوصا از دانشکده روانشناسی در از جناب محسن عاطفی صاحب بزرگوار که بیشتر درگیر مسائل کلینیک هستند. تمامی همکاران عزیز ما در دانشکده روانشناسی و خصوصا اساتید بسیار زیاد عزیز و نخبه ما، روانشناسای بسیار زیاد عزیز ما گفتن که وظیفه بسیار خطیره به دوش داره. دینی شرایطی که ما قرار داریم وظیفه بسیار زیاد خطیره به دوش داره. باید بیشتر تلاش کنیم. باید دو چند تلاششان بسازن که تا که بتانن کار در مفیدی را به دختران افغانستان انجام بدن. خوشبختانه کلینیک رواندرمانی و روانشناسی دانشگاه آمین زند به عنوان یک مرکز که بیشترین مراجعین داره عمل کرده و عمل میکنه. ابتکارات خیلی خوبی را داشتن. سمینارها و وبینارهای خیلی خوبی، صنف‌های تدریسی خیلی خوبی برگزار کرد. و تقاضای ما از شما مسئولین عزیز و خصوصا کسانی که دانشجوی دانشکده روانشناسی یا هم رشته روانشناسی هستید این است که از این بینیم حال کمر همت ببندید، افغانستان را از این مشکلاتی که هست نجات بده. اگر شما یک کلمه از استادتان یاد میگیرین در محیط و منطقه‌ای که زندگی میکنین، برای خواهرتان، برای مادرتان، برای همسایه‌تان او را انتقال بدید. از مشوره هایی را که از استادتان میگیرین او را بسازین برای محیط و منطقه‌تان تا که ما بتانیم با این پدیده مبارزه به شکل درستش انجام بدیم. من تشکر میکنم خصوصا از مهمان ویژه از این برنامه ما جناب استاد بزرگوار استاد نیلوفر، از جمله اساتید خیلی خوب دانشگاه کابل سالهای متمادی تدریس کردن، تجربه بسیار کافی را دارن و تازگی افتخار بخشیدن به دانشگاه آمین زند پیوستن تا در خدمت شما باشن و خوشبختانه امروز در اولین برنامهشان را داریم. همچنان از تمامی استادان و روانشناسان عزیزی که میگونی که در اول گفتم در فعالیت از دیدن محرومیت تحصیلی دختران افغانستان اقدام کردن و اقدام میکنن، آمدهن وظیفه بسیار زیاد خطیر دیگر هم که کمک در سلامت روان و بهداشت روان دختران افغانستان است آمدن اقدام کردن و استادن و دارن مشوره میدن تا که خدای نخواسته ما با یک بحران و یا با یک مشکل دیگر در افغانستان مواجه نشیم. شما میبینید سرخط و تیتر رسانه ها دختر خودش آتش میزنه، دختر خودش الکاویس میکنه. این همه عموم فشارهایی هست که متاسفانه بالایش وجود داره، روی ذهنش آمده. کسی نبوده که دستش بگیره برش بگه کی راه حل نیست. تمام کردن زندگی، پشت دور دادن به زندگی
به اتمام رساندن زندگی راه حل نیست، هم از لحاظ دینی و هم از لحاظ اجتماعی. هیچ دین و هیچ فرهنگ ایره نمیپذیره که شما زندگی را که خداوند براتان داده است او را خودتان به دست خودتان به گونه‌ای بگیرید. باید استوار باقی بمانید، مستحکم باقی بمانید تا که بتانید با این پدیده ها، با این چالش ها مبارزه کنید. این فشار و این آسیب ها بالای تن دختران افغانستان نیست، بالای مردای افغانستان هم هستند. اما باید تلاش کنیم که تا که بتانیم سلامت روان خود ما را حفظ داشته باشیم، تا که خدای نخواسته هم خود هم فامیل و هم جامعه ما را با مشکلات دیگر مواجه نسازیم. گفتن که امروز روز دختر هم هست و چه زیباست که روز دختر همزمان با روز روانشناسی مصادف است و چه زیباتر از اوست که هم دختر باشی و هم زن باشی و هم روانشناس باشی. برای همه آرزوی موفقیت میکنم. خداوند براتان اجر و پاداش بیشمار شما اساتید بزرگوار نصیب کنه. در بدر هر کلامی که به دختران افغانستان میآموزید، در بدر تلاشایی که به خرج میدید، خداوند براتان اجر و پاداش به اندازه کوپه های هندوکش نصیب بگردد. ما برای چند دقیقه از حضورتان مرخص میشم چون در یک برنامه دیگه هستم. انشاءالله دوباره در خدمت خواهم قرار گرفت. ممنون و سپاسگزار همه تان، خصوصا گرداننده های خیلی خوب و عزیز ما، قاری صاحب بزرگوار ما و همه کسانی که دستن در کار برنامه امروزی هستند. ممنون، سپاس. در شگفتم از صداقت چې د علم په دولت څوک دولتمن شي، چې د علم په دولت څوک دولتمن شي، خوار به نشي که اوسېږي په زندان څوک. رئیس مؤسس پوهنیار عبدالفرید سالنګي څخه یو نړۍ مننه چې خپلې ارزښتناکې خبرې زموږ سره شریکې کړې. اوس غواړم چې اغلې عادله زماني چې د پوهنتون معاونه صاحبه او د محصلینو چارو امیره خپل تجربې ویناګانې زموږ سره شریکې کړي. مهرباني اغلې، مایک ستاسو په اختیار کې دی. تشکر از شما ثریا جان عزیز. به نام خداوند جان و خرد که زین برتر اندیشه بر نگذرد. سلام دارم به حضور ریاست محترم پوهنتون آنلاین زن پرنیار صاحب سالنگی، اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای عزیز دانشکده‌های 15گانه ما و سلام بسیار ویژه به حضور اساتید گرانقدر ما، خصوصا اساتید عزیز دانشکده روانشناسی. مهمانان ویژه‌ای که امشب با امید خدا افتخار شنیدن از آنها داریم. اساتید محترم ما استاد نیلوفر اکرمی، استاد آرش عمر، استاد محمد حسین سعادت و استاد مدرس خاکسار. سلام دارم به حضور همه عزیزان عاملین محترم دانشکده روانشناسی، استاد نظری عاطفی و استاد فروغ و مدیران و محصلین و همه مهمانان عزیزی که امشب در بزرگداشت روز جهانی روانشناس و مشاور با ما هستند. امشب قرار هست که پروگرامی داشته باشیم که از اساتید شما مفصل بشنویم و هر کدام از اساتید شما هم شکر خدا صاحب کلام، صاحب سبک و صاحب بیان هستند. همین خاطر من صحبت‌ها بسیار کوتاه می‌کنم و در حد چند نکته کوتاه و یک تبریک بسیار ویژه به اساتید روانشناسی دانشگاه آنلاین زن و روانشناسان عزیزی که با ما هستن و روانشناسان آینده که محصلین ما هستن و مشاورین آینده صحبت‌ها رو بسنده می‌کنم و بعد از اون میریم که از اساتید عزیز شما بشنویم. من ممنون هستم از صحبت‌های بسیار ارزشمند رئیس صاحب محترم. اشاره داشتم به بحث کار بسیار مهمی که در دانشکده روانشناسی دانشگاه آنلاین زن صورت میگیره فعلا در کلینیک ما، در کمیته فرهنگی ما و در روندی که ما در تربیت و تعلیم روانشناسان آینده افغانستان داریم.
بسیار خوشحال هستیم که مجموعی از گنجینه‌های روانشناسی افغانستان امروز با خود داریم، از اساتید گرانقدری که هستم که امروز در واقع تعداد چند تن از اونها افتخاری بخشیدن به ما که با ما باشن و ما صحبت‌های اونها رو بشنویم. اساتید دیگری هم که داریم اونها مشغول تدریس هستن، مشغول ارائه مشاوره هستن و همزمان کارهای دیگری هم انجام میدن. رئیس صاحب اشاره کردم به بحث پذیرش 900 نفر از زنان و دختران افغانستان در بخش مشاوره و ارائه مشاوره در کلینیک روانشناسی که آمار دقیقی هست. چند مورد دیگر هم اضافه میکنم، از جمله اینکه چندین مورد مشاوره امرجنسی برای پیشگیری از خطر خودکشی و مرگ خودخواسته توسط اساتید دانشگاه آنلاین زن صورت گرفته در کلینیک و مانع از این شدم که خدای نکرده کسی که در وضعیت بسیار سخت امرجنسی روانی بوده دست به خودکشی بزنه، که خب باعث افتخار ما هست. در چنین شرایطی اساتید شما به مثال فرشتگان نجات دست شما میگیرن و همچنین ترجمه همزمان 4 کتاب انگلیسی هست به زبان‌های ملی افغانستان، دری و پشتو، که به زودی انشالله در سایت دانشگاه آنلاین زن لینک میشه و ترجمه او که توسط محصلین صورت گرفته به راهنمایی استاد عزیز ما عامر سیف فروغ در اختیار همگان قرار میگیره و همه میتونن استفاده بکنن، خصوصا در مورد موضوعات مهمی چون اوتیسم، چون کنترل اضطراب و همه آن چیزی که مهم هست ولی در جامعه ما که بسیار بسیار هنوز نسبت به خیلی از مسائل بهداشت و صحت روان عقب هست نادیده گرفته میشه. همچنان همزمان دانشکده روانشناسی مشغول بررسی چندین تحقیق و بررسی و انجام چندین مونوگراف در زمینه‌های بررسی وضعیت روانی دختران و زنان در افغانستان هست که انشاءالله به زودی اونها هم به مرحله اکمال میرسه و در دسترس همگان قرار میگیره. خب چنین روزی و چنین فعالیت‌هایی برای روانشناسان که مرهمان درد جان هستند و کسانی هستند که در سکوت مشغول به پایان رساندن هیاهوی فکر و احساس دیگران هستند بسیار ارزشمند است. صحبت‌ها رو طولانی نمی‌کنم و فقط ما که از اساتید شما امشب بشنوم. هر کدوم از اساتیدی هم که امشب قرار هست صحبت بکنم، چه استاد اکرمی، استاد نازنینی که تازه به ما پیوستن و افتخار حضور اینا داریم، چه استاد عمر عزیز که بیش از 1 سمستر هست با ما هستن و چی استاد نامدار و پرتبان هستن، استاد سعادت عزیز که همین لحظه هم 3مین جمعه هست که پروگرام بهبود کیفیت زندگی پشت سر میگذارم و با محصلین تدریس دارم و چه استاد خاکسار نازنین که از جمله اساتید عزیز ما هستم. هر کدام از این نازنین ها امشب صحبت های زیادی دارم و من مایل هستم از اونها بشنوم. من در بیان تعهد اساتید شما به شما فقط همین میگم که هفته گذشته استاد سعادت نازنین که با ما برنامه داشتم و پروگرام داشتم، برنامه‌ای که ساعت 3 بعد از ظهر برگزار میشد و ساعت 10 صبح برگزار کردم، چون یکی از عزیزان اینا از دنیا رفته بود و به اونها تسلیت هم گفتیم و ماستم که برسم به مراسم فاتحه خوانی، اما حاضر نشدم صنفی که با محصلین داشتم کنار بگذارم. به همون صورت بقیه اساتید شما هم به همین شکل هستم. هر بار که ما خواستیم و کمک خواستیم از اساتید شما، اساتید دانشکده روانشناسی، واقعا مثل یک مرهم واقعی در کنار دختران ایستادم و ما رو سفید کردم. باعث افتخار هستیم و دست تک تک شما میفشارم. یک بار دیگر روز روانشناس و مشاور به شما تبریک میگم و خوشحال هستم که افتخاری داریم که ما در جمع شما هستیم و همه شما باعث سربلندی ما هستیم. امیدوار هستم محصلین عزیز دانشکده روانشناسی و به طور کل محصلین عزیز دانشگاه آنلاین زن بیاموزم از این زنان و مردان بی ادعایی که بدون کوچکترین ادعایی در سکوت مشغول برهم زدن و از بین بردن دردهای ایجاد شده بر جان انسان ها هستم. اگر طبیب جسم کسی هست که درد جسم شما رو برطرف میکنه، روانشناس و مشاور جان شما رو صفا میبخشه و شما رو یک بار دیگر به زندگی امیدوار میکنه.
بسیار ممنون. سخن‌ها رو کوتاه می‌کنم و از اساتید عزیز شما میشنوم با افتخار و تا پایان جلسه هستیم. یک بار دیگه هم از رئیس صاحب عزیز تشکری ویژه دارم و از همه عزیزانی که در کمیته فرهنگی و در کلینیک دانشکده روانشناسی آمادگی‌های این برنامه رو گرفتم. همچنین آوریت وبینارهای ما که همیشه زحمت میکشن و با ما هستن. بسیار ممنون از شما. در شگفتم از صداقت، مهربانی در سخن. ای مشاور بر نوای جانفزایت آفرین. خسته و درمانده ایم از ناملایم های دهر، بر صدای تازه و مشکل گشایت آفرین. یک دنیا ممنون از معاونت امور محصلان و ریاست دانشکده روانشناسی بابت صحبت‌های گیرا و جذابشان که مثل همیشه امیدبخش دل‌های خسته دختران افغان هستند. و در این عادل قسمتی جان از برنامه عزیز، از هم ببخشید به بین بله، صحبت شما هم آمدم. خیلی عذرخواه هستم چون من دقیق متوجه نمیشم چه کسانی حضور دارم. من خیر مقدم میگم حضور، فعلا متوجه شدم خیر مقدم میگم حضور محمد صاحب عرفانی، معاون صاحب محترم علمی ما به پروگرامی که ما امروز داریم. و اگر اجازه شما باشه نمیفهمم که استاد عزیز معاون صاحب فرصت صحبت دارم یا نه، ولی من مایل هستم که قبل از اینکه بریم به قسمت‌های بعدی صحبت‌های معاون صاحب هم داشته باشیم، چون معاون صاحب از جمله کسانی هستن که از جمله الگوهایی هستن واقعا که هر زمانی که ما برمیگردیم و نگاه میکنیم به اونها امیدوارتر میشیم به عنوان خانم‌های جوان در افغانستان که این راه ادامه بدیم. معاون صاحب گرانقدر میتونیم صحبت‌های شما رو داشته باشیم. خیلی خوش آمدیم به محفل. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت همه شما عزیزان، جناب رئیس سالنگی، خانم زمانی عزیز ما، معاون صاحب امور محصلان، اعضای هیئت رهبری، رؤسای دانشکده ها اگر حضور دارند، استادان نهایت عزیز ما و روانشناسان مجرب و زحمتکشی که در دانشکده روانشناسی فعلا مشغول هستند و در خدمت دختران افغانستان هستند، مدیر صاحبای عزیز ما، محصلین بسیار گرامی ما. من هم خب قصد صحبت ندارم، فقط یک تبریکی عرض میکنم روز دختر به همه دخترای عزیزی که در دانشگاه آنلاین زن هستن، اهم از استاد، اهم از شاگرد و مدیر صاحبای ما. به همه شما تبریک میگم. این روز خجسته و چقدر زیبا هست که همزمان شده با این محفل و تقدیر از روز روانشناس. واقعا یک افتخار بسیار بزرگ هست که با عنوان یک روانشناس که در واقع حلال مشکلات روحی و درمانگر وضعیت روانی مردم و مخاطبان خود هستید. شما فکر میکنم شما بهترین وظیفه و رشته را دارین میخوانین و چقدر زیبا هست که هر انسانی قبل از اینکه به هر شغلی و یا به هر کاری روی بیاره از لحاظ روحی و روانی خود تسکین بده، خود اصلاح بکنه، خود به یک درجه از استقلال روحی، روانی، امنیت فکری و آرامش روانی برسانه که واقعا در هر حالتی که باشه بتونه برای خود یک دستورالعمل زندگی و یک راه و مسیر درستی برای ادامه زندگی خود فراهم بکنه. همچنان که رئیس صاحب گفتن ما گاهی واقعا متاثر میشیم از وضعیتی که در افغانستان هست و دختران افغانستان متاسفانه گاه مجبور میشن به برخی موضوعات و کارهایی که واقعا متاثر کننده هست روی میارن. اما چقدر خوب هست که ما و شما در اینجا جمع شدیم و در کنار همدیگر دردهای روحی همدیگر را داریم مداوا میکنیم و همدیگر جرأت میدیم، جسارت میدیم، روحیه میدیم و باعث رشد شخصیت یکدیگر میشیم. فکر میکنم از این کار والاتر و مقدستر و اثرگذارتر در تاریخ وجود نداشته و نخواهد داشت. من یک بار دیگه به همه شما تبریک میگم. زیاد وقت شما رو نمیگیرم به خاطر از اینکه میفهمم استادای عزیز ما هر کدام صحبت های ممکنه داشته باشن و واقعا خوشحال هستم که در جمع شما هستم. با افتخار
و به همه شما دخترای عزیز افتخار میکنیم که در کنار شما هستیم و شما در کنار ما هستیم و دست همدیگر رو میگیریم. ممنون شما. تشکر. زنده باشین. جهان سپاس از معاونت علمی دانشگاه آنلاین زن بانو سهیلا عرفانی بابت تبریکات زیبایشان و سخنان ارزشمند و دلانگیزشان. و در این قسمت برنامه از همکاران عزیز بخش تکنیک خواهشمند هستیم که ویدیویی که به مناسبت روز جهانی روانشناس در نظر گرفته است توسط یک از محصلین و دست نشر بسپارند. همکاران بخش تکنیک. آمه سر بگه انقدر کیفیتی و فکر میکنم کیفیت اینترنت مقدار پایین هست. ویدیو نشر شده ولی صدای درستی است. برای تمام رنج هایی که در انتظار دیده شدنند، برای تمام حرف هایی که در انتظار شنیده شدنند، برای تمام زخم هایی که در انتظار مرهمند و برای تمام داستان هایی که در انتظار قهرمان شدنند. من اینجا هستم تا ببینم، بشنوم و مرهم بگذارم. من اینجا هستم تا دستت را بگیرم و تو را از مسیری که خود از آن گذاشته‌ام عبور دهم. من اینجا هستم تا با من سخن بگویی، خودت را بی هیچ ترسی ابراز کنی، نه ترس از قضاوت و نه هم ترس از افشای واژه‌هایت. گرچه شیوه قهرمان شدن در داستان تو را در هیچ کتابی نخوانده‌ام و از هیچ استادی نیاموخته‌ام، اما اینجا هستم تا برایت نقشه‌ای تازه ترسیم کنم و تا آخرین پله نردبان همراهت باشم. من روانشناس هستم، نه چون مدرکی دارم بلکه چون رسالتی دارم، نه چون دانسته هایم زیادند که چون دلم بلد است کنار بماند، نه در مرکز توجه بلکه در سایه امن بودن. در روز جهانی روانشناس با تمام خستگی‌ها، دردها، اشک‌ها و امیدها دستم را بر روی سینه‌ام می‌گذارم و با افتخار می‌گویم من یک روانشناسم. با مهربانی،
به شفا، به رشد و به نجات جانهای زخمی ایمان دارم. باور دارم گاه شفای یک آدم در واژه آرام، در سکوت پرمهر، در نگاه بیداوری نهفته است. زما لپاره دا معنا لري چې یو ماشوم ته مسکا ورکړم. هغه ماشوم چې په خوله څه نسي ویلی مګر انځور یې چغې وهي. ارواپوهنه دا معنا لري چې د یوې ځوانې ښځې خبرې واورمه. هغه ښځه چې د خلکو له قضاوت ستړې سوې او د یو بېغرضه نظر لټه کوي. من روانشناسم و هنوز به شکوفه دادن انسانها باور دارم، حتی اگر ریشه هایشان در خاک فراموشی دفن شده باشد. روانشناسم با چشمانی که فراتر از لبخندها را می‌بیند، با گوشی که لرزش بغض در صدا را می‌شنود و با قلبی که برای اشک‌های پنهان خانه امن می‌سازد. من روانشناسم. باور دارم هر دلی شکسته یک روز آواز خواهد بود. روانشناسی برای من لبخند زدن به کودکی است که درد را فریاد نمیزند، اما نقاشیش همه چیز را فریاد میزند. یعنی شنیدن حرف زنی جوانی که خسته از قضاوت دنبال نگاهی بیدارویی است. نه غریب یم نه مفلس یم نه ګدا یم، نه غریب یم نه مفلس یم نه ګدا یم، چې د علم تاج پر سر لرم باچا یم. له خپل وړ تخنیکي ټیم څخه په ځانګړې توګه مننه کوم چې د غونډې هرې برېښنا، صوت او لید چارې په بشپړه مسلکي ډول سمې کړې. ستاسو ټینګ ملاتړ او بېساري مهارتونه زموږ د بریا راز دی. مننه. اوس زه اغلې استادې نیلوفر جانې ته بلنه ورکوم چې زموږ پروګرام چې د نړیوال ارواپوهنې ورځې لپاره ترتیب شوی دی معلومات راکړي. مهرباني وکړئ اغلې استاد محترم، مایک ستاسې په اختیار کې دی. به نام خداوند دانا و توانا، عرض سلام و ارادت دارم خدمت اساتید فریخته، همکاران و همراهان دلسوز و دانشجویان عزیز. خوشحال هستم که امشب برای گرامی داشت از نقش سترگ انسان‌هایی که با دانش، درک، صبر و تعهد درهای نادیده روان را می‌گشایند و با جان خود بر زخم‌های پنهان ذهن مرهم می‌گذارند در حضور شما قرار دارم. در قدم نخست می‌خوایم از جناب رئیس صاحب دانشگاه، اعضای هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن و دانشکده روانشناسی و مناسبت برگزاری برنامه امشب ابراز امتنان و قدردانی بکنم و روز روانشناس و همراهان و همقطاران خود تبریک و تهنیت عرض بکنم. من سلاید ها آماده کرده بودم که نمیفهم تیم تکنیکی نشر میکنن یا که من خودم باید نشر کنم. نشر میشه استاد عزیز. ما میتونیم آغاز بکنیم، تیم تکنیکی نشر میکنه سلاید. درست. خب به خاطر از این که بتانم نقش روانشناس و مشاور به درستی در جامعه به بحث بگیرم و حق مطلب به خوبی ادا بکنم، بحثم را با معرفی کوتاه از رشته روانشناسی آغاز میکنم. روانشناسی، اصطلاح روانشناسی معادل کلمه سایکولوژی در زبان انگلیسی است که از دو واژه یونانی گرفته شده. در این اصطلاح سلایدها کاش می آمد. استاد عزیز میتونیم شما ادامه بدیم؟ همکاران در حال انجام هستن و بلافاصله نشد. درست. خب
قسمی که گفتم روانشناسی معادل اصطلاح سایکولوژی در زبان انگلیسی است که از دو واژه یونانی سایک و لوژی تشکیل شده. سایک در این اصطلاح اشاره به روان انسان داره و لوژی هم به راه‌ها و روش‌های اشاره میکنه که برای شناخت روان انسان در این رشته به کار گرفته میشه. پس روانشناسی چی است؟ علم مطالعه روان انسان یا علم مطالعه رفتار و فرآیندهای ذهنی انسان است. قابل به تذکر و یادآوری است و نیاز به تذکر است که نقش روانشناسی و روانشناس به صورت علمی کاملا با آنچه در جامعه ما به صورت عام رایج است متفاوت است. همه ما و شما به عنوان کسایی که در رشته روانشناسی تحصیل کردیم حداقل یک بار از اطرافیان خود این جملات شنیدیم که گفتن ما وقتی روانشناسی بگو که من همین لحظه چی فکر میکنم یا چی گونه خصوصیات مشخصات دارم در آینده چی کاره خواهد شد. روانشناسی رمالی و پیشگویی نیست و روانشناس هم رمل و پیشگویی نیست. هیچ فردی و هیچ روانشناس نمیتونه با نگاه کردن به صورت شما بگوید که شما در لحظه حال در باره چی فکر میکنید یا با یک بار ملاقات کردن شما استاد در مایک ببخشید. خود گفتیم که روانشناسی رمالی و پیشگویی نیست و روانشناس هم رمل و پیشگو نیست. هیچ فرد نمیتونه با نگاه کردن به چهره کسی بگوید که او فرد می لحظه در مورد چی فکر میکنه و یا در آینده چی کار خواهد شد یا چگونه خصوصیات و مشخصات داره. روانشناسی یک رشته علمی است که با استفاده از روش‌های مروج در حوزه علم و دانش رفتارهای انسان با اهداف توصیف، توضیح، پیشبینی و کنترل و بهبود و مطالعه میگیره. خب روانشناسی مانند سایر رشته‌های علوم زمان جزء از فلسفه بود. ریشه های تاریخی روانشناسی برمیگرده به یونان باستان، زمانی که فلاسفه بزرگ چون سقراط، ارسطو و افلاطون در رابطه بر روی انسان بحث میکردند. ریشه های از مطالعه این رشته در مصر باستان هم دیده میشه و با مدت طولانی روانشناسی جزء از فلسفه بود. بالاخره در اواخر قرن 19 یعنی در سال 1879 با تأسیس اولین آزمایشگاه روانشناسی در شهر لایپزیگ آلمان توسط ویلیام ووند این علم به صورت مستقل از فلسفه جدا شد. خب شاگردان ووند رشته روانشناسی را در کشورهای مختلف دنیا ترویج کردند و یکی از نقاط عطف در تاریخ روانشناسی ایجاد انجمن روانشناسی امریکا یا EPA است که با 26 عضو کارش را آغاز کرد و حال که ما در رابطه و روانشناسی اینجا حرف میزنیم بیش از 100 رشته علمی روانشناسی در این انجمن به ثبت رسیده و در کنار از این سازمان جامعه روانشناسی امریکا یک نهاد معتبر دیگر بر تحقیقات علمی و بر مرجع تحقیقاتی و علمی در بخش روانشناسی است. خب روانشناسان نقش روانشناسان در جامعه را اگر بخوایم بحث بکنیم، نقش روانشناسان در جوامع متمدن و مدرن امروز بسیار برجسته است. در جوامع توسعه یافته ما کمتر کسی را میتونیم پیدا بکنیم که در رابطه با اهمیت سلامت روان تردید داشته باشه. سلامت روان نه تنها در این جوامع جزء از سلامت کلی انسان بلکه متضمن کیفیت زندگی، موفقیت، آرامش درونی و تعاملات سالم اجتماعی است. یعنی نقش روانشناسان در جوامع پیشرفته محدود به مطب و اتاق درمان
نیست. روانشناسان در دنیای پر از اضطراب و پر از هیاهوی امروز بیشتر از گذشته نقش راهنما و تکیه‌گر را دارد. روانشناس در مکتب حامی روان دانش آموزی است که با اضطراب امتحان و یا مشکلات خانوادگی درگیر است. روانشناس در دانشگاه همراه دانشجوی جوانی است که در فشار میان آینده و هویتش گیر مانده. روانشناس در محل کار صدای بی صدای کارمند هست که در سکوت فرسودگی و استرس شغلی را تحمل میکنه. و روانشناس در خانواده حلقه ارتباطی است میان اعضایی که از شنیدن، درک کردن و فهمیدن یکدیگر ناتوان هستند. خب نقش روانشناس در جوامع امروزی کلیدی، حیاتی و چند بودی است. ببخشید من باید چند نقش مهم به صورت خلاصه اشاره میکنم. اولین نقش روانشناسان تشخیص و درمان اختلالات روانی است. روانشناسان با استفاده از ابزارهای علمی و تخصصی مشکلات روانی مثل افسردگی، اضطراب، اختلال استرس پس از سانحه، وسواس، اختلالات یادگیری و رفتاری را شناسایی و درمان میکنند. نقش دیگر روانشناسان در جامعه درمان، تشخیص و درمان مشکلات روانی است. روانشناسان با استفاده از ابزارهای علمی و تخصصی مشکلات روانی را مثل افسردگی و امثالش تشخیص و درمان میکنند. روانشناسان در پهلوی ازی وظیفه نقششان کاهش آسیب‌های اجتماعی است. حضور روانشناسان در حوزه‌های مثل اعتیاد، طلاق، خشونت‌های خانوادگی و مسائل نظیر ازی بسیار در جوامع امروز پررنگ و برجسته است. خب نقش دیگه روانشناسان در جامعه بهبود روابط خانوادگی و اجتماعی است که روانشناسان در این بخش با ارائه مشاوره خانوادگی، زوج درمانی، مهارت‌های ارتباطی، تعارض‌ها را کاهش می‌دن و در همدلی و تفاهم را تقویت می‌کنند. و مهمتر از همه نقش روانشناسان افزایش آگاهی و تغییر نگرش جامعه نسبت به سلامت روان است. روانشناسان با آموزش‌های عمومی، شرکت در رسانه‌ها و فعالیت‌های اجتماعی و کاهش برچسب زنی، شرم از داشتن بیماری روانی و یا مراجعه به روانشناس کمک می‌کنند. خب در ادامه بحث خلاصه نقش وضعیت روانشناسی در افغانستان بحث میکنم. روانشناسی در افغانستان با وجود چالش‌ها و مشکلات موجود به عنوان یک رشته علمی در حوزه سلامت و آموزش شناخته شده، اما خب به دلیل مشکلاتی که در این جامعه وجود داره مثل جنگ، ناامنی، خشونت‌های خانوادگی و فقر و مهاجرت، نیاز به خدمات روانی در افغانستان بسیار گسترده، اما دسترسی به خدمات روانی و اجتماعی بسیار محدود و در بعضی از مناطق ناممکن است. نه تنها در مناطق دور افتاده و در بین قشر بیسواد، بلکه در مناطق مرکزی و در قشر روشن فکر و باسواد ما افراد را سراغ داریم که از اینکه خودشان و یا اعضای خانواده ایشان با مشکلات روانی دچار باشند احساس شرم و خجالت میکنند. هنوز هم ما افراد را داریم، افراد روشن فکر و تحصیل کرده را داریم که در صورت بروز مشکلات و اختلالات روانی به جای مراجعه به روانشناس به ملاها، تعویض نویس‌ها و جادوگرها مراجعه میکنند. خب چالش های اصلی که فرارای روانشناسی در افغانستان وجود داره، اول کمبود کادر تخصصی است با وجود از اینکه در دانشگاه‌های معتبر و بزرگ در افغانستان ما رشته‌های روانشناسی را داریم تدریس میکنیم، اما فعالیتشان میتونم بگویم که بسیار محدود است و ما با کمبود کادر متخصص روبرو هستیم.
چالش دیگه که در افغانستان وجود داره فقدان مراکز مشاوره و روان درمانی استاندارد است. قسمی که رئیس در ابتدا به این موضوع اشاره کردن. چالش دیگه تابو و شرم اجتماعی است. قسمی که قبلا گفتم نه تنها قشر بیسواد بلکه قشر روشن فکر و باسواد افغانستان از اینکه بگوین ما مشکل روانی داریم و یا به روانشناس مراجعه میکنیم احساس خجالت میکنن. چالش دیگر نبود حمایت های ساختاری و قانونی است. سیستم سلامت روان در افغانستان در سیاست گذاری های کلان در گذشته هم جایگاه چندان نداشت و فعلا هم نداره. چالش دیگر تاثیرات روزافزون جنگ و ناامنی، مهاجرت و فقر است. ما همه روزه با مشکلات روانی نظیر افسردگی، اضطراب و استرس، مشکلات در کودکان مانند اوتیسم و ADHD و اینا روبرو هستیم و یکی از مسائل بسیار قابل توجه و تأسف برانگیز موضوع خودکشی است. در سال گذشته در یک ماه 3 مورد خودکشی و در 2 ماه شاهد 27 مورد خودکشی در افغانستان بودیم که بسیار زیاد وحشتناک و مایه تأسف است. در کنار از این جامعه روانشناسی افغانستان تلاش‌های خود کرده و به یک سلسله از پیشرفت‌ها هم دست پیدا کرده که به چند نکته اشاره میکنم. اول ایجاد رشته روانشناسی در دانشگاه‌های بزرگ مثل دانشگاه کابل، دانشگاه تعلیم و تربیه، در دانشگاه هرات و مزار است. در دانشگاه کابل ما فعلا 3 رشته روانشناسی داریم که شامل روانشناسی عمومی، بخش مشاوره و مددکاری اجتماعی میشه. پیشرفت دیگه که روانشناسا داشتن فعالیت نهادهای بین المللی مثل سازمان صحت جهان یا WHO و یونیسف در زمینه مشاوره و حمایت روانی اجتماعی است. پیشرفت قابل توجه دیگر حضور و فعالیت روانشناسان در رسانه ها و افزایش نسبی آگاهی در زمینه بهداشت و سلامت روان است. و پیشرفت که میخوایم به عنوان آخرین سخنانم به او اشاره بکنم، آموزش مشاوران روانی در قالب برنامه ها و پروژه های کوتاه مدت است. خب با امید روزی که با هم جامعه را بسازیم که در آن درمان روان نشانه عقلانیت و بلوغ باشه، نمای خجالت و شرم، و با امید روزی که هیچ کس از گفتن من به روانشناس مراجعه میکنم احساس شک، تردید و خجالت نکنه. از توجه و همراهی هم شما سپاسگزاری میکنم و ادامه برنامه را به دوستان و همکاران دانشکده روانشناسی با میگذارم. تشکر. به لب لبخند داری چون بهاران، به لب لبخند داری چون بهاران، دلت آرامش است از جنس باران. تو مرهم میگذاری بر دل رنج، به نور فهم میتابی بر این گنج. جهان امتنان از استاد نیلوفر اکرمی گرامی روانشناس و استاد دانشگاه که ما را از خانه ناب ارزشمند خویش مستفید ساخت. در این بخش از برنامه با دنیای نشاط گوش جان میسپاریم به از خانه گوهربار استاد آرش عمر، یک از اساتید دانشکده روانشناسی. استاد گرامی، مایک را در اختیار شما قرار میدهیم و شنونده سخنان شما هستیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت همگی حاضرین در این برنامه امشب. تشکری خیلی خاص میکنم از رئیس صاحب که خیلی انگیزه بالا و انگیزه خوبی دادن برای همگی ما، هم برای ما تعریف و توصیف و تمجید کردن که باعث قوت قلب میشه برای ما، و همچنین ای که برای روانشناسا گفتن که آینده وطن و آینده کشور هستن، آینده خانواده ها هستن، چشم و چراغ خانواده ها هستن. معاون صاحب بزرگوار که همیشه تلاش میکنن در تمام دیپارتمنت ها موفقیت ها و دستاوردهای زیادی باشه. آمرین دیپارتمنت ها، کادر علمی، اساتید گرانقدر و همچنین مجریان توانمندی که ما داریم در این برنامه با خود سلام عرض ادب دارم خدمت همگی شما. ممنونم به خاطر از اینکه امشب برنامه ترتیب دادین.
و همچنین تشکر از کلینیک رواندرمانی دانشگاه آنلاین زن به خاطر دستاورد خیلی بالا از اونا که حدوداً 900 نفر طوری که رئیس گفتن در برنامه مشاوره و رواندرمانی خود ثبت کردن و به اونا جلسات متعدد داشتن و مطلقاً بین از اونا کسایی بودن که بهبود پیدا کردن و کسایی هم هستن که هنوز ادامه میدن. خیلی روز قشنگ و روز زیبایی است. روز روانشناس است و همچنان با روز روانشناس روز دختر هم هست که ترکیبی از هر دو زیبایی خیلی خاصی ایجاد کرده و من روز روانشناس و روز دختر برای تمامی زنان و دختران افغانستان و تمام جهان، چون زنان بسیار با ارزشند، زیبایی و زینت جامعه هستند، زینت جهان هستند و خدا اون وقتی که انسان خلق کرد برای تکمیل بودن از او و برای کامل بودن مرد زن را آفرید و زن را هم چیز زیبا آفرید که مادر هست، زن خواهر هست، زن دختر هست و زن نمود خانه هست. و این خیلی خوب هست که ما در روز روانشناس در این سال جاری مصادف بیا برابر شدیم با روز دختر. دخترای وطن دخترای هستند که تاریخ زخمی وطن هستند و زنده هستند و این خیلی های اهمیت است و از طرف دوره خیلی سخت سپری میکنن. اون قسمی که در مورد اهمیت روانشناسی میخوایم بگیم، در مورد اهمیت صحت روان میخوایم بگیم، دقیقاً کسایی هستین شما که درگیر تمام ناملایمت ها و مشکلات زندگی که شما باعثش نیستین و هیچ کدام از شما باعث این وضعیت نیستین. متاسفانه محیط و جبر زمانه یا سیاست باعث شده که این تحولات به وجود بیاید و شما همچین وضعیت رو تجربه کنین. خیلی خوبه که شما در این مقطعی از زندگی قرار گرفتین. لااقل تجارب از دید روانشناسانه اگر برای از نگاه کنیم تجارب خیلی بالا و بزرگ در طول زندگی یاد میگیرین و موفق ترین انسان ها یا با کیفیت ترین انسان ها کسایی هستند که در انقلاب میتونن رشد کنن، در انقلاب میتونن زنده بمونن، در انقلاب میتونن تحصیل کنن و در انقلاب میتونن موفق و پیروز بیرون بشن. مطلقاً روزهای روشن را ما خواهیم داشت، نگران این موضوعات نباشین. نمی فعلا هم روزهای ما و شما روشن هست انشالله و روزهای روشنتر و روشنتر هم خواهیم دید. بابت از این نگران نباشین. خیلی زیاد من در مورد موضوعات روانشناسی و موضوعات تخصصی چیزا نمی کنم، بحث نمی کنم. امروز روز شما هست و خیلی خوب بود که از شما هم ما تعداد می داشتیم که صحبت میکردن و با ما تجارب خود شریک می ساختن. پیشتر استاد اکرمی بزرگ صحبت کردن در مورد تعریف روانشناسی، گفتن اهمیت روانشناسی خیلی بالاست به حدی که ما در جملات نمیتونیم توصیف کنیم که چقدر میتونه یک روانشناس مؤثر باشه، چقدر میتونه یک روانشناس مفید واقع بشه و چقدر یک روانشناس میتونه در جامعه فعلی افغانستان نقش سازندگی داشته باشه. مطلقاً واضح هست برای همگی ما و شما از جایی که دردها و رنجها و مشکلات خیلی زیاده طی چندین دهه مردم جامعه ما سپری کردن، خامخا امو خلق آشفته و روان آشفته دارن و ما کسایی هستیم و معمولا رشته روانشناسی و روانشناسا کسایی هستن که میتونن مرهم برای دردها و زخمای مردم باشن. ما راه خوبی رو هم در پیش رو داریم و راه سختی هم در پیش رو داریم و دختران روانشناس من همیشه قهرمانان میگم به خاطر ازی و در کل تمام روانشناسان قهرمانان میگم به خاطر که روانشناسی در افغانستان با چالش های خیلی زیاد مواجه هست. چیزهایی که شما تصور از شاید نکنین، خیلی زیاد به ذهن شما حتی شکل نگیره یا نگرده به ذهن شما که همچین سختی های هم ممکنه پیش رو داشته باشیم. پیشتر استاد اکرمی تعریف روانشناسی رو برای ما گفتن که مطالعه علم رفتار هست و ما در و فرآیندهای ذهنی ما مجبوریم که رفتارها رو مطالعه کنیم و از روی رفتارها آگاهی پیدا کنیم، شناخت پیدا کنیم، از روی رفتارها احساسات رو بشناسیم، از روی رفتارها درک کنیم، از روی رفتارها همدلی کنیم، از روی رفتارها راه‌های بهتر و مفیدتر و مثبت‌تر پیدا کنیم برای مراجعین و برای کسایی که برای ما رجوع میکنن. ما در تعریف رفتار مطالعه علم رفتار که گفتیم رفتار معمولا به دو نوع طبقه بندی کردن، رفتار بهنجار داریم و رفتار نابهنجار. هر آن چیزی که عوامل
شکل دهنده مشکلات یا آرزه های روانی یا در سطح بالاتر اختلالات روانی باشه، اونا رو ما میتونیم رفتارهای نابهنجار بگیم. و رفتارهای بهنجار چه نوع رفتارهای مثبت، جامعه پسند، رفتارهایی که در سطح اجتماع مورد پذیرش و قبول اکثریت قرار گرفته باشه. اما در روانشناسی من که میگم قهرمان، به خاطر چی میگم قهرمان؟ به خاطر ازی که روانشناسا ما در دوره تحصیل با استفاده از کتب دانشمندان معتبر دنیا علم فرا میگیرن، اعراض و علائم اختلالات رو میشناسن، بیماری های روانی رو میشناسن و خیلی از موضوعاتی که به آرزه های روانی تبدیل میشه و رفتارهای آزاردهنده و رفتارهایی که معمولا سلامت روان رو تهدید میکنه به این رفتارها مواجه میشه. اینا این چیزا رو میآموزن، یاد میگیرن که افسردگی چی نشانه ها داره، یاد میگیرن که مثلا پانیک چی نشانه ها داره و اختلالات اضطرابی چی نشانه ها داره و اختلالات دیگر چی نشانه ها داره. و از طرفی هم اینا یک چیز رو یاد گرفته بودن به نام رفتار بهنجار و رفتار نابهنجار. در تعریفی که در کتاب ها خونده بودم، رفتار بهنجار رفتاری هست که تعداد فراوانی از او رفتار زیاد باشه و رفتار نابهنجار رفتاریه که فراوانی کمتر داشته باشه. فرض کنین یک رفتاری که در جامعه ما رفتار نابهنجار دزدی هست، چون دزدی کردن رفتاریه که خیلی کم دیده میشه، ما میگیم رفتار نابهنجار. و رفتار بهنجار چی رفتاریه؟ رفتارهای مثبتی که انجام میدیم، احترام گذاشتن، کار کردن، تحصیل کردن، به گونه مثبت زندگی کردن، اینا میشه رفتارهای بهنجار. اما ما در جامعه زندگی میکنیم که روانشناسا خلاف آن چیزی که میخوانم مواجه میشن. فراوانی رفتارهایی که آرزه یا دگرگونی های روانی ایجاد میکنه، این فراوانی زیاد است. کسی که خلق آشفته داشته باشه، کسی که مضطرب باشه، کسی که جرأت از او کم باشه، کسی که اعتماد به نفس از او کم باشه، کسی که عزت نفس از او کم باشه، کسی که نشانه های از اختلالات حاد روانی داشته باشه، کسی که پرخاشگر باشه، کسی که عصبی باشه، کسی که کینه‌ای باشه، کسی که زورگو باشه، کسی که سلطه‌گر باشه، کسی که مرد سالار باشه، کسی که عقاید و باورهای سنتی بی قید و شرط در میبسیره، این رفتارها رو به زیاد و به فراوانی میبینه در جامعه و فراوانی از این رفتارها یک تزلزل ایجاد میکنه. من خوانده بودم که رفتار بهنجار رفتاریه که مثبت و مفید باشه و از طرفی هم رفتار نابهنجار رفتار منفی باشه. اما حال یک بعد دیگر رفتار ذهن من را آشفته می سازه. چی چیز هست؟ ای که فراوانی این رفتارها متاسفانه داخل جامعه زیاد است. آیا ما اینا رو به کاتگوری اختلالات بگیریم؟ ما چگونه میتونیم یک رفتار نابهنجار رو تبدیل کنیم به بهنجار و رفتار بهنجار به نابهنجار؟ این کمی ذهن نگران میسازه. به همین دلیل هست که اکثر مراجعینی که به نزد ما مراجعه میکنن و به نزد روانشناسان مراجعه میکنن، احساس رضایتمندی کامل در جلسه مشاوره هست، ولی در خط یا در ادامه زندگی کمتر دیده میشه. چرا؟ به خاطر از این که عواملی که باعث میشه که او دچار بیماری روانی یا اختلال روانی بشه، او عوامل محیطی هست که شما با اونا دستکاری کردن نمیتونین. محیطی که فرض کنین در شرایط فعلی قید شده، محدود شده و شما نمیتونین بیرون بشین و به نوعی تنگ دستی ها و مشکلات خیلی زیادی ایجاد کرده و قدرت و توانایی تکیه هر کدام از شما باعث نمیشه که از پس از این مشکل بر بیاییم. و یا دغدغه‌هایی که اکثر خانم ها دارن که مردها از اونا به روانشناس مراجعه نمیکنن، به خاطر از اینکه احساس میکنن خود از اونا کامل هستن، احساس میکنن که اونا مشکل ندارن و حتی نظر به تعریفی که استاد از چالش ها در افغانستان کردن، استیگمایی که وجود داره، اونا انگ یا بد میدونن و میگن من دیوانه نیستم که به روانشناس مراجعه کنم، دیوانه تو هستی که برفتی نزد روانشناس مراجعه کردی. و روانشناس هر قدر داخل جلسه روی رفتار مراجعه کننده خود کار بکنه، میبینه که تعداد فراوانی رفتارها داخل جامعه زیاد است و مو انگشت شمار رفتارهای مثبت و مفید این میتونه با مراجعه کننده خود تطبیق بده و مطابقت بده که اینا
بتونه سازگار بشه یا بپذیره. اکثر رفتارها نابهنجار است، اکثر رفتارهایی است که بین مردم عام هست و او جز اختلالات یا بیماری های روانی نمیدونن. رئیس هم در شروع در مورد آمار اختلالات روانی صحبت کردن و گفتن که آمار خیلی زیادی است در جامعه ما به خاطر چندین دهه جنگ و همچنین به خاطر تحولات سیاسی که همیشه رخ میداده مردم آسیب زیادی میدیدن و دچار بیماری های روانی هستند. تحلیل رئیس منطقی و درست هست، بجا هست. دقیقاً همچین وضعیت در جامعه ما هست که اکثر مردم افغانستان با آرزوهای روانی درگیر هستند، با مشکلات روانی درگیر هستند، با بیماری های روانی درگیر هستند و از اون جایی که متاسفانه سواد سلامت روان در داخل جامعه وجود نداره، اونا عاجز هستند از پروسه درمان و از طرفی هم به خاطر از اینکه رشته روانشناسی رشته جدیدی است، اما قسمی هم که همگی شما آگاه هستین که در سطح افغانستان آنقدر که باید رشته روانشناسی معرفی بشه یا معرفی میشد نشده هنوز و خیلی از مردم به رشته روانشناسی باور و باورمند نیستند. در شروع استاد گفتن که از همه روانشناسان ما که محصل یا دانشجوی سمستر اول باشه، چی فارغ التحصیل باشه و چی در یکی از کلینیک ها به عنوان روان درمانگر فعالیت کنه، از او همگی پرسان میکنن خب تو که روانشناس هستی بگو من چی قسم آدمی هستم. با وجودی که شما تعریف روانشناسی رو برای از اون مطرح میسازین، با وجودی که شما برای از اون میگین که ما فالبین نیستیم، ما کسایی نیستیم که از روی ظاهر افراد بتونیم تشخیص بدیم، ولی اونا فکر میکنن شما نمیفهمین، فکر میکنن که شما از علم خود آگاه نیستین، فکر میکنن که شما بلد نیستین چیزی. وگرنه روانشناسی اینه که تو وقتی که نفر دیدی حتما باید تشخیص بدی که چه قسم آدمی هست. با این باور در تضاد قرار داریم و از شما معمولا این سوال همیشه پرسان شده و پرسان میشه و چالشی است. این هم یک چالشی است در روانشناسی که شما مجبور هستین پاسخ قاطع برای از او فردی که سواد سلامت روان نداره بدین تا اینکه او بتونه بپذیره و اگر در طول دوره زندگی خود با آرزوها یا مشکلات روانی مواجه شد به روانشناس مراجعه کنه. تعداد مراجعه کننده های بخش صحت روانی از 100% اگر بگیم 80% از اونا خانم ها هستند و این افتخاری هم هست باز در سوی دیگر که تعداد روانشناسا از 100% 94% از اونا باز خانم ها هستند. خانم ها درک بالایی دارند، به اساس درک بالا به جلسات رواندرمانی مراجعه میکنن، استگمار میشکنن، انگر میشکنن، تابوها رو میشکنن و تمام امو تغییرها و توهین‌هایی که ممکنه توسط همسن سالا، توسط همسنفی ها، توسط خانواده، توسط اطرافیان بشن، تمام از او تغییرها رو به جان و دل میخرن و به نزد روانشناس مراجعه میکنن. اما مردها به صورت معمول کمتر مراجعه میکنن به اون قسمی که رئیس در شروع گفتن که این درد و این رنج روانی که تمام جامعه افغانستان خصوصا خانم ها از او رنج میبرن خارج از وجود آقایان نیست و آقایان هم با این مشکلات دست پنجه نرم میکنن و مشکلاتی در طول زندگی سراغ حال از اونا هم میایه که باز به اساس فرهنگی که داخل جامعه وجود داره محدود هستند برای مراجعه کردن به روانشناسی یا سخت است برای از اونا که برن نزد یک روانشناس صحبت کنن و از طرف میترسن و از طرف چون شناخت ندارن فکر میکنن که ضعف میتونه نشون بده که ما برم پیش یک نفر در مورد زندگی و مشکلات خود صحبت کنم و از طرف موانگی که داخل جامعه وجود داره اگر دوستا آشنایان کسی خبر بشه ممکنه که برای من روانی و دیوانه بگن. تمام از این چیزا باعث میشه که اون مرد نره و از طرف هم کلمه مرد بودن به معنای قدرت بالا که اشتباه هست و این جا افتاده متاسفانه داخل افغانستان و این تمام دلایل باعث شده که رشته روانشناسی با محدودیت ها و مشکلات مواجه بشه و ما نتونیم آنقدر که باید خود رو بروز بدیم و از طرف دیگری هم متاسفانه امو فرهنگ حاکم در جامعه طوری است که اگر ما به عنوان روانشناس 100 جلسه انگیزشی رو بگذاریم، 100 جلسه رواندرمانی رو بگذاریم، 100 جلسه آگاهی دهی رو بگذاریم در مورد صحت روانی و سلامت روان و اگر یک جلسه یکی از
عالمان، یکی از ملا صاحبان بلند بشه و بگه که رشته روانشناسی رشته مورد قبولی نیست و رشته مورد تاییدی نیست و تمام مردم ممکنه که صرف نظر کنن. چرا؟ به خاطر از اینکه تمام فرهنگ جامعه تنظیم شده است برای از اونا و پذیرش از اونا ختم میشه و طوری ما زندگی میکنیم که در زندگی های خانوادگی مقید هستیم و هر آن چیزی که بزرگان بگن به خاطر ادب و اخلاق و احترام تابع از اونا می باشیم. این تمام دلایل باعث شده که ما به سلامت روان آنقدر زیاد که باید باشه در جامعه نرسیدیم و این باعث شده که متاسفانه روانشناسان نتونن جایگاه خیلی خوبی برای خود شکل بدن. باورها و عقایدی که افرادی که صاحب قدرت و صاحب صلاحیت هستن این زمینه رو مساعد کرده. پس طرف فعلا ما محدود هستیم به این که بتونیم یک مرکز روان درمانی باز کنیم، انجمن‌ها داشته باشیم، نهادها داشته باشیم. محدود هستیم، نمیتونیم این کار رو بکنیم به خاطر که باز خانم ها محدود هستن، نمیتونن در محیط حضوری کار بکنن و اگر محیط از اونا کاملا زنانه هم باشه نظر به دلایل مختلفی ممکنه که باز به چالش ها و محدودیت های مواجه بشن. این تمام مواردی است که سردرهای روانشناسی شده. ولی افتخارات بزرگ چی هست؟ همون قسمی که استاد اکرمی صحبت کردن در مورد افتخارات بزرگی است که ما فعلا در دانشگاه آنلاین زن افغانستان تعداد زیادی از روانشناسان با خود داریم، تعداد زیادی از اساتید با خود داریم و تعداد زیادی از دانشجویان داریم که اینا با شور و اشتیاق زیاد، با قدرت زیاد، با وجودی که دلها از اونا خیلی کوچک هست ولی چشمها از اونا یا نگاه از اونا و یا آرزوها از اونا بزرگ است. هر روز از خواب بلند میشن، به سراغ مطالعه کتب و درس‌ها میرن و در صنف‌ها فعالانه سهم میگیرن. این قدرت و این نکات مثبت و مفید یا دستاوردهای جامعه افغانستان میتونیم بگیم. ای که شما در ختم دوره تحصیل خود میتونیم که در کنار بقیه روانشناسا استاد بشیم، تعداد جامعه روانشناسان افزایش پیدا کنه. این قدرت بزرگی است. ای که ما اساتید بزرگی داریم که هر کدام از اونها تجارب خیلی زیادی دارن، در نهادها و سازمانهای مختلف فعالیت میکنن و زمینه معروفی رشته روانشناسی و برای جامعه و برای مردم در حد توان خود به عهده دارن. اینا در لیست دستاوردها خود داریم. بعضی از کلینیک های خصوصی فعلا دیپارتمنت روانشناسی ایجاد کردن و روانشناسا میرن در کلینیک ها فعالیت میکنن. همین قسم داخل پایان‌زی های مختلف رشته روانشناسی یا کتب روانشناسی بعضی از اونها به عنوان مضمون فرعی تدریس میشه و در سطح کشور چندین ولایت در سالیان اخیر انجمن‌ها و نهادها و گروه‌های از روانشناسان تشکیل داده بود که برای معرفی روانشناسی در ولایت خود سهیم بودن. بیشتری از ولایت‌هایی که سطح تحصیلات و سطح دانشگاه در اونجا پیشرفته تر هست و امکانات زیادتر رسیده و اساتید زیادی دارن. در اونجا دیپارتمنت های روانشناسی و یا پانزه روانشناسی تأسیس شده و در ولایت هرات ما در کنار دو دیپارتمنتی که یا سه دیپارتمنتی که داریم، یک دیپارتمنت مشاوره هست، دیپارتمنت روانشناسی تربیتی است و مددکار اجتماعی ما در هرات پانتون یا دانشگاه خصوصی داریم به نام اشراق که او روانشناسی بالینی هم تدریس میکنه که یک دیگری از نیازمندی های جامعه هم توسط این دانشگاه برطرف میشه. ما روانشناسان بالینی خیلی زیادی داریم که از دانشگاه اشراق فارغ شدن و در جمع ما در لیست اساتید و مشاورینی که در کلینیک هستن حضور دارن. شماها کسایی هستین که من بعد میتونین نام روانشناسی سرزنده تر بسازین، رشد و موفقیت بیشتر برای از او بدین که در بحران، در مشکلات خیلی زیاده که در جامعه فعلا وجود داره شما تحصیل میکنین و تاثیر میگذارین روی بقیه که اونا هم تحصیل کنن و همون قسمی که رئیس صاحب گفت شما چیزایی که یاد میگیریم برای بقیه یاد میدیم و راه و روش زندگی کردن برای انسان ها یاد میدیم. ما یک چیز رو میخوایم که برای شما در ختم موضوعاتی که میخوایم امشب صحبت کنم بگم که احساس مسئولیت نکنین. دخترها و شما مسئول ارتقای سلامت روان جامعه اگر خودخور بدونین، بار سنگینی بر روی دوش شما ما میگذاریم
من همینقدر برای شما میگم که شما سالم و صحتمند باشین و سلامت روان برای خود برای فرد خود داشته باشین. در قدم اول، دوم، سوم و هزارم شما باید خیلی سالم و صحتمند باشین. شما باید اعتماد به نفس خیلی بالایی داشته باشین. شما باید جرأت خیلی زیادی داشته باشین. شما باید آرامش درونی بالایی داشته باشین. شما باید فرصت‌های برای زندگی کردن داشته باشیم و به نوعی شما باید آموزش بدیم و یاد بدیم توسط رفتار عملی که زندگی راحت و زندگی بدون دغدغه چقدر میتونه موثر و مفید واقع بشه. اگر شما این احساس مسئولیت در قبال خود موفق شدیم انجام بدیم، من خانواده، جامعه کوچک، جامعه بزرگ و جامعه بزرگتر بالاخره همگی از روی شما یاد میگیریم، میآموزیم و تقلید میکنیم. همه ما افرادی که خوشحالم اونا رو الگو قرار میدیم. همه ما افرادی که در ناملایمت های زندگی مواجه میشن و دست از تلاش و خدمت رسانی بر نمیدارن، دست از تحصیل بر نمیدارن، ما اونا رو به عنوان الگو انتخاب میکنیم. اون قسمی که معاون صاحب ها و همچنین اساتید ما به عنوان الگوها هستند که ما از اون الگو برداری میکنیم که در همچین شرایطی میآیند، در کنار شما استاد هستند، تدریس میکنن و شرایط دگرگون شغلی و همچنین اساتیدی که دانشگاه‌های حضوری بودن متاسفانه به خاطر محدودیت‌ها دور ماندن از دانشگاه‌ها و شاید هم وظایف خود ترک کرده باشن و هر چیزی باعث شده باشه که اونا دور بشن. اونا آمدن در دانشگاه آنلاین زن در کنار شما آمدن استاد شدن که شما انسان‌هایی بشین که یا روانشناسایی بشین که ابتدا از پس خود بر بیاین. ما فعلا اونا رو به عنوان الگو قرار دادیم و اگر شما روانشناسای خیلی خوبی بشین که در مقابل خود احساس مسئولیت کنین، بعداً بقیه از شما الگو برداری میکنن و این الگو برداری زیاد میشه. رفته رفته حتما دوستی، خواهر، همسایه، کسی داریم که از شما الگو برداری کنه در صورتی که رفتار شما مفید و مثبت باشه و بالاخره هر کدام شما تشکیل یک خانواده، تشکیل یک جامعه و جامعه هم یک کشور میسازه و کشور هم آباد و پیروز میشه. انشالله که همگی شما موفق باشین، همگی شما پیروز باشیم، همگی شما خوشحال باشیم، همگی شما سلامت روان داشته باشیم، همگی شما خوشحال باشین و زندگی کنیم. روزهای خیلی سختیه، در روزهای سخت اگر دست پس زندگی بر بیاییم، در روزهای ساده و روان ما شادتر و بهتر زندگی میکنیم. موفق و پیروز باشیم. کمی زیادتر از حد انتظار صحبت کردم، معذرت، وقت اساتید دیگر رو هم گرفتم، وقت شما رو هم گرفتم. انشالله که همگی شما موفق و پیروز باشیم و در فرصت‌های بعدی در کنار شما حتما خواهیم بود. به خیر و سلامت باشیم. علم لار مې ونیوه اسمان ته به رسېږم، د علم لار مې ونیوه اسمان ته به رسېږم، په ځان مې دا باور دی چې ارمان ته به رسېږم. د محترم ښاغلی استاد آرش عمر څخه یو جهان مننه چې خپلې ګټورې او د نوي معلومات څخه ډکې خبرې زموږ سره شریکې کړې. اوس غواړم چې د امیر د ریاست د مشاورې ډیپارټمنټ البته د کلینیکي دورې اغلې مزاري عاطفي ته بلنه ورکړم ترڅو خپلې قیمتي او نوي معلومات زموږ سره شریکې کړي. مهرباني اغلې، مایک ستاسې په اختیار کې دی. به نام خدایی که جان آفرید و روان را آینه اسرار دل انسان هاست. سلام و عرض احترام دارم خدمت جناب رئیس هیئت کهانیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، بانو عادله زمانی، معاون امور محصلان و همچنان ریاست دانشکده روانشناسی، بانو سهیلا عرفانی، معاون علمی دانشگاه آنلاین زن، آمر صاحب احمد کمال فرو، آمریت دیپارتمنت روانشناسی عمومی و اساتید گرانقدری که امشب در برنامه تحت چتر روز جهانی روانشناس با ما همگام و همراه هستند. همچنان مهمانان گرانقدری که بیرون از دانشگاه حضور یافتند و با حضورشان برنامه امروزی ما را رنگین تر ساختند و عرض خوش آمدگویی دارم بر روانشناسان آینده ما، محصلین گرانقدر و گران ارجی که در این اوضاع و شرایطی که در افغانستان جاری هست با آن هم دست از تلاش بر نداشتن و تا این دم با ما همگام بودن و با پیش رفتن. امروز روز است که در تقویم
بر یک مناسبت به اسم روانشناس ثبت شده. اما این تنها یک مناسبت نیست، یک یادآوری رسالت بزرگ و شریف کسانی است که دلشان را چراغ راه دلهای تاریک ساختند. بله، امروز روز روانشناس هست و در کنار روز روانشناس روز دختر همچنان است و چه زیباست که این دو مناسبت با هم و در کنار هم دیگر قرار گرفتند. قسمی که رئیس صاحب آمار از کلینیک ارائه کردند و همچنان معاون صاحب بانو عادله زمانی هم اشارات داشتند، دقیقاً نزدیک به 1 سال است که کلینیک تحت چتر و در حیطه روانشناسی در دانشکده روانشناسی فعالیت دارد و ما خوشبختانه بیش از 8 دوره کارگاه ها را داشتیم که کارگاه های 4 جلسه‌ای، 2 جلسه‌ای و 6 جلسه‌ای بودند و خوشبختانه تاثیرات مثبت خیلی زیاد به همراه داشتند و هر دوره‌ای که برگزار شده تانسته که بالاخره یک راهگشایی باشه هم بر محصلین و هم بر اشتراک کنندگانی که بیرون از دانشگاه با ما همراه و همگام شدند. و امروز روزی است که ما یادآوری میکنیم از تیمارگران رو. ببینید عزیزان، روانشناس یا استاد هر روز خودش هست. هر روزی که یک مراجع میتونه لبخند بزنه و یاد از شما بکنه من هست یک انسانی که آمدین درمانگرش بودین، روز شماست. هر روزی که یک کلمه، یک جمله، یک حرف و یک راهکاری که شما بدادین تانسته باشه یک فرد را و یک لبخند را بر لبان یک فرد بیاره، اون روز شماست. اما یک روز یک تاریخ را در تقویم به ثبت میرسانند مبنی بر اینکه در او روز سپاسگزاری از شما بکنند، مبنی بر اینکه در او روز شما قدردان رشته خودتان باشید. پس روانشناسی فقط تحلیل ذهن نیست، هنر است. هنر از شنیدن‌های بی قضاوت، هنر از فهمیدن‌های بی قید و شرط و هنر از راه نشان دادن بدون تحکم. و روانشناس در اینجا کسی است که در زمان شکست نه قضاوت میکنند و در زمانهای سردرگمی تحمیل نمیکنند، بلکه یک چراغ در دست میگیره و کنار انسانها قدم میزنند تا انسانها راه خودشان را خودشان پیدا کنند. در دنیایی که زخمهای روانی عمیق‌تر از زخمهای جسمی هست، نقش روانشناس همیشه بزرگتر از سایر بخش هست، همیشه پررنگتر از سایر بخش هست و روانشناس همیشه در موقعیت هایی است که فریاد دل خاموش را بشنود، صداهای گریه های بی صدا را بشنود و گوش شنوا باشد، پناه باشد بر کسانی که در بی‌پناهی روانی رسند. عزیزان، من همیشه یک موضوع در جلسات یادآوری میکنم، این که در روانشناس، در اتاق مشاور و روانشناس آخرین دروازه هست که در افغانستان تک زده میشه. چرا؟ چون که در افغانستان بیشتر قسمی که استاد چند لحظه پیش استاد آرش عمر همچون یادآور شدن، اگر یک مولوی صاحب یا هم یک عالم دینی در یک خطبه و یا هم در یک مسئله فقط یادآور شد مبنی بر اینکه رفتن نزد روانشناس کفر هست یا گناه داره، مطمئن باشین که 50% اشتراک کنندگان یا مراجعه کنندگان کاهش پیدا میکنن. چرا؟ چون که عقاید بسیار زیاد بلندتر هست نسبت به علم و دانش در جامعه ما. نظر به این مسائل وقتی که در یک روانشناس تک زده میشه و همیشه مراجعینی که مراجعه میکنن وقتی که داستانهایشان را میشنوی براتون بسیار خوب میان تعریف میکنن، از اینکه استاد یا دکتر صاحب ما بر فلان زیارت رفتم، پیش فلان مولا رفتم، از این ولایت تا اون ولایت دوردست رفتم فقط به خاطر از اینکه درمان شدم و درمان هم نشد. آخرین در همینجا بود که مرا معرفی کردن یا مرا آوردن، نه اینکه من مبنی بر یک آگاهی که داشتم آمدم مراجعه کردم. و همیشه آخرین در روانشناس بوده که تک شده. بنابراین امیدوار هستم که در این راه پرخطر و در این راه شیرین همه تان بتونین دست بازتر پیدا بکنین از مقاطعی که فعلا درس میخوانین و لیسانس هست و مقطعهای بلندتر دست پیدا بکنین و در دنیایی که زخمهای روانی عمیق‌تر است شما گوش شنوایی بیشتر باشید.
صحبت های بیشتر از طولانی نمی‌سازم. باز هم به تمام همکاران روانشناس، بر تمام جامعه روانشناسی و دانشجویانی که این مسیر سخت و شیرین را دارن طی میکنن و به تمام کسانی که هنوز دلشان به درد آدمی میتپد تبریک میگم. خسته نباشید و این راه شیرین را انشالله که بسیار نمیتونم بگم راحتی، ولی میتونم بگم به خاطرات خوب سپری بکنین. باش از روز بیاید که هیچ روان تنها نباشد و هیچ دل بی‌پناه نباشد. شب و روزتان خوش. ایام بکن. تو آن نجوای آرامی درون قلب آشوبی، تو آن نجوای آرام درون قلب آشوبی، تو آن نوری که میتابد درون خلوت خوبی. زبانت فصل گلهاست و نگاهت آیه مهر است، دل هر خسته با تو بهار نو به سر دارد. یک جهان سپاس از خوانان شیرین و جذاب عامر صاحب دپارتمنت مشاوره و رئیس دوره کلینیک مشاوره روانشناسی محترمه مزاری عاطفی. در این قسمت از برنامه گوشجان می‌سپاریم به سخنان ارزنده استاد گرامی استاد محمد حسین سعادت، یک از اساتید دانشکده روانشناسی. استاد گرامی، با کمال احترام مایک را در اختیار شما قرار می‌دهیم و شنونده سخنان دلنشین شما هستیم. عادل جان عزیز، با معذرت که در سخنان هیچ دخالت کردم، ولی قبل از سخنان استاد محمد حسین سعادت ما بیننده یک ویدیو خواد بودیم و از تیم تکنیک خواهشمند هستیم که ویدیو آماده شده را به دست نشر بسپارم و بعد امتداد ویدیو انشالله که شنونده سخنان گرانقدر استاد محمد حسین سعادت خواهد. استاد گرامی، فکر کنم در بخش تکنیک کدام مشکلی پیش آمده تا ویدیو رو پیدا بکنه. دوستا ما شنونده سخنان استاد می باشیم و بعد ویدیو رو به نشر بگیریم اگر مصلحت باشد. البته عزیز، شنونده سخنان استاد می باشیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خرم اون کس که در این مهنتگاه خاطر را سبب تسکین است. به نام و یاد خدا با عرض سلام و ارادت خدمت همه اساتید محترم دانشکده روانشناسی، مهمان ویژه ما خانم نیلوفر اکرمی و همه کارمندان اداری، مسئولین دانشگاه با عظمت آنلاین زن و همه دانشجویان و محصلین عزیز این دانشگاه. امیدوارم حال همه خوب باشند. من در ابتدا روز جهانی روانشناس و مشاور رو و همچنان روز دختر رو به همه شما عزیزان و دختران قهرمان افغانستان و محصلین عزیزی که هیچ مانعی نتونستن جلویشان را بگیرن و همچنان در این دانشگاه در تکاپوی یافتن علم و آگاهی و رقم زدن فردای بهتر و فردای روشن‌تر در افغانستان هستند، صمیمانه تبریک و تهنیت عرض می‌دارم. امیدوارم این دختران قهرمان که با وجود تبعیض و مشکلات حاکم در کشور همچنان می‌جنگن، زحمت می‌کشن، یک روز بتونن به دستاورد خوبی برسن و این موانع ظالمانه و تبعیض آمیزی که در سرنوشتشان سایه افکندن رو از سرنوشتشان جدا بکنن. خیلی خوشحال و خرسندیم که در جمع شما قرار داریم و باعث افتخارم هست که در یک همچون جمع صمیمی با همچون اهالی فرهیخته و اهل علم و آگاهی در ارتباط هستیم و در این فضای گرم آنلاین هرچند با دلهای پر از صمیمیت کنار همدیگر جمع شدیم تا از این روز با عظمت و از این رشته با عظمت با همدیگر تجلیل بکنیم. من روانشناسی خواندم
من روانشناسی خواندم و امیدوارم روزی برسد که هیچ کس از رفتن پیش مشاور و روانشناس خجالت نکشد. هیچ کس به خاطر مراجعه به تراپیست دیوانه و روانی و مقصر خطاب نشود و هیچ کس سفره دلش را پیش هر کسی باز نکند تا راهکارهایی که به کار خودشان هم نیامده است را به خوردشان بدهند. امیدوارم کسی دیگر پنهانی پیش روانشناس مشاور نروند و امیدوارم این فرهنگ جا بیفتند که کسی از روانشناسان انتظار معجزه کردن نداشته باشد، انتظار بیغم بودن، انتظار بی مشکل بودن نداشته باشد. امیدوارم هر خانواده به ضرورت انجام مشاوره تخصصی قبل از ازدواج واقف باشند و امیدوارم روزی برسد که اتاق درمان و مشاوره پناهگاه امنی برای هر انسان دردمند در افغانستان باشد. من مطمئنم که این روز خوب خواهد آمد و برای نهاده نکردن این فرهنگ عزیز تا پای جان کنار شما مبارزه خواهیم کرد. خیلی استفاده کردیم از صحبت‌های همه عزیزان، ریاست محترم دانشگاه، خانم عادله زمانی، خانم نیلوفر اکرمی و همچنان جناب استاد آرش عمر، خانم مزارع عاطفی. همه این عزیزان عین چراغ میماند که بالاخره راه به راه حرکت کردن، در مسیر هستند تا ما در پرتو این نورانیت مسیر خیش را گم نکنیم. اون جمله معروفی که میگن اگر همه جا تاریک است، اگر تاریکی و ظلمت بر همه بالاخره جوامع سایه افکندند، شما حداقل چراغ خود را روشن بکنین تا در نهایت تفاوت بین روشنی و تاریکی مشخص باشند. امروزه شما دانشجویان و محصلین این دانشگاه عین همون نوری میمانید که در اوج ظلمت تلاش میکنن تفاوت نور و تاریکی با همدیگر قاطی نشوند و همیشه نور مشخص‌تر از بالاخره این سایه و ظلمتی که بر سرنوشت ما سایه افکندن مشخص و واضح باشند. رشته روانشناسی دوستان معلومات کامل را ارائه کردن، از صحبت‌های اساتید کاملا استفاده کردیم. من یک نکته را بگم که روانشناسی از دید ما و از دید همه عزیزانی که در این حوزه کار کردن یک رشته کاملا مقدس است. اصلا رسالت روانشناسی مقدس است و امیدوار ما در نهاده نکردن این رسالت مقدس و این رشته مقدس در افغانستان قدم‌های مثبت برداریم و بتوانیم روانشناسی علمی را در افغانستان نهاده نکنیم. ما امروزه متاسفانه بیشتر روانشناس‌های زرد و روانشناسانی که اصلا دانش تخصصی ندارن و اصلا نمیشه بهش گفت روانشناس، دو سه تا کتاب انگیزشی که خواندن دارن مردم را نسبت به دنیای روانشناسی و مشاوره عوض اینه که خوشبین بکنن دارن بدبین میکنن. ما بارها شنیدیم میگن اگر روانشناسی همین معلومات زرد داخل کتاب‌های انگیزشی و غیر علمی باشن اصلا روانشناسی علم نیست. ما باید تلاش بکنیم روانشناسی را به عنوان علم در جامعه نهاده نکنیم و روانشناسی علمی را در افغانستان جا بیاندازیم. همونجوری که گفتم روانشناسی شغل مقدسی است، رشته مقدسی است. شما فکر بکنید چه رشته‌ای و چه رسالتی، چه وظیفه‌ای مقدس‌تر از اینه که شما دست یک انسان درمانده را بگیرین و انسانی که موقع وارد اتاق درمان میشوند همراه با اشک و نگرانی و با کوه از مشکلات و با فشارهایی که بر روح روانشان سایه افکندن، همین مراجع و همین درمانجوی شما پس از چند جلسه مشاوره شاهد این باشن که با لبخند از اتاق مراجعه، از اتاق مشاور دارن بیرون میرن، از اتاق درمان دارن بیرون میرن و این رسالت مقدسی است و ما باید به اتاق درمان، به اتاق مشاوره به عنوان محل عبادت نگاه بکنیم. اصلا اتاق درمان برای ما مقدس باشن، اتاق مشاوره برای ما جای باشن که ما در واقع داریم عبادت میکنیم و مراجعینی که دردشان را، مشکلشان را، تعارضشان را، اون بالاخره چیزی که باهاش درگیر هستن در هیچ کجای دنیا نتونستن تبارزش بدن. زمانی که یک مراجع به ما مراجعه میکنن به این معنا هستن که دردی که ازش رنج میبرن حتی با نزدیکترین آدمهای زندگیشون در میان نتونستن بگذارن، با همسرشون، با پدرشون، با مادرشون، با برادر و خواهر و نزدیکترین دوستشون، و در نتیجه این تعارض حل نشده را و این زخمی که در روانشان ایجاد شدن رو به ما محول میکنن و از این لحاظ
روانشناسی شغل مقدسی است، رسالت مقدسی است و وظیفه کاملا مقدسی است. این کلیپی که دوستان قرار است نشرش بکنن، این کلیپ را ما در دوران لیسانس بالاخره ضبطش کرده بودیم، قطعا با هم دیگر می‌بینیم و من خیلی صحبت زیادی نمی‌کنم. ما کاملا استفاده کردیم از همه عزیزان، از خانم اکرمی، از جناب آرش عمر و همچنان خانم عادله زمانی، خانم عاطفی و ریاست دانشگاه. ببینین یک نکته خیلی ساده رو میخوام اشاره بکنم. روانشناسی بیشتر به عرض زندگی ما بالاخره اضافه میکنن، نه به طول زندگی ما. زندگی ما یک طول دارن، یک عرض دارن. طول زندگی ما به معنای سالهایی است که ما داریم زندگی میکنیم. مثلا ما 80 سال زندگی میکنیم، این 80 سال امتداد زندگی ما هستن یا بالاخره کمیت زندگی ما هستن، طول زندگی ما هستن. ولی روانشناسی خیلی با طول زندگی ما کار ندارن. روانشناسی با عرض زندگی ما کار دارن، با کیفیت زندگی ما کار دارن. شاید مثلا ما 40 سال زندگی کنیم ولی به لحاظ کیفیت و به لحاظ عرض، به لحاظ مثلا چه بدانم واقعیت زندگی به اندازه یک انسان 80-90 ساله عمر بکنیم و شاید انسان‌هایی هستن که 80-90 سال عمر کردن ولی زمانی که برمیگردن به این 80-90 سال گذشته نگاه میکنن به اندازه 10 سال شاید زندگی نکرده باشن. و همین است که جناب یالوم اگر اشتباه نکنم که آقای یونگ میگن زندگی نزیسته بدترین اتفاق است که ما شاهدش هستیم. ببینید ما اگر یک ساعتی بالاخره 5 دقیقه 10 دقیقه دل درد بگیریم یا سردرد به ما طول بکشن یا چند دقیقه ضربان قلب ما نامنظم بشن، بدون کدام تردید، بدون کدام مشکل و بدون هیچ لحظه بالاخره صبر کردن به پزشک مراجعه میکنیم، به دکتر مراجعه میکنیم. اما ضربان روان ما که دقیقاً کنترل ضربان زندگی ماست، سالهاست نامنظم است و برای ما هیچ اهمیتی ندارن. در دنیای فعلی و در شرایط فعلی همه هم و غم ما شدن زنده بودن. همه ما میخواهیم 120 سال در دنیا زندگی بکنیم، اما اگر از ما بپرسن که این 100 سال 120 ساله که میخواهی زنده باشی برای چی میخواهی زندگی بکنیم، شاید جواب قانع کننده برای زندگی و برای این چرایی بالاخره قشنگ و مفید نتونیم پیدا بکنیم. یک مثال اگر بخواهم بزنم، شما یک مستطیل رو در نظر بگیرید که طولشان 120 هست و عرضشان 10 رو که ضرب در 120 بکنیم میشن 1200. بالاخره اگر ما بخواهیم همین مستطیلی با مساحت 1200 داشته باشیم، اصلا لازم نیست که طول این مستطیل 120 و عرضش 10 باشن. ما میتونیم یک مستطیل داشته باشیم که طولش 40 باشن و عرضش 30 باشن. با از این لحاظ هم به همون مساحت 1200 رسیده ایم. ببینن همه ما میخواهیم زندگی خود را وسعت بدهیم، اما چرا همه میخواهد این کار را با افزایش طول زندگی انجام بدن؟ چرا هیچ کس نمیخواهند این کار را با افزایش عرض زندگی انجام بدن، با افزایش کیفیت زندگی انجام بدن، با افزایش کارآمدی زندگی انجام بدن؟ ما متاسفانه تمرکز خویش را از عرض زندگی که دست خود ماست برداشتیم و گذاشتیم روی طول زندگی که اصلا کنترل رویش نداریم. به خاطر اینه که ما هیچ کدام ما نمیدونیم تا چه سال زنده هستیم، هیچ کدام ما بالاخره نمیدونیم که چند سال دیگر زنده هستیم، ولی عرض زندگی، کیفیت زندگی، سبک زندگی دست خود ما هستن. همینه که ما هم این جمعه ها 3-4 جلسه هستن که کارگاه داریم به نام سبک زندگی تحول محور. ببینین طول عمر ما دست ما نیستن، ولی چگونه زندگی کردن ما کاملا دست خود ما هستن. ما بالاخره چه کار کردیم؟ تمرکز خویش را از عرض زندگی که دست خود ما هستن گذاشتیم روی طول زندگی که اصلا کنترل رویش نداریم. ببینین مراقبت از جسم ما منجر به افزایش طول زندگی میشن. یعنی ما هر چقدر به جسم خویش رسیدگی بکنیم بالاخره طول عمر ما شاید اضافه بشن، ولی مراقبت از روان ما بالاخره اتفاقی که میافتن منجر به افزایش عرض زندگی میشوند، منجر به افزایش کیفیت زندگی میشوند. اون جمله معروفی که میگن پزشکان و دکتران روزها را به زندگی اضافه میکنن، ولی روانشناسان زندگی را به روزها اضافه میکنن. یعنی دکتران میاد شما رو درمان میکنن تا اینکه شما بیشتر زنده بمانید، ولی روانشناسان شما رو درمان میکنن برای اینکه شما بیشتر زندگی کنید. خیلی فرقن بین زنده ماندن و زندگی کردن. به همین خاطر میگن که پزشکان و دکتران روزها را به زندگی اضافه میکنن، ولی روانشناسان زندگی را به روزهای شما تزریق میکنن و شما را بالاخره به مرحله زندگی کردن واقعی میرسانن. ببینید تقریبا عمده کارهایی که ما در طول روز مشغولش هستیم اشتراکات زندگی ما با حیوانات هست، مثل خوردن، خوابیدن، تولید مثل کردن. و اگر تلاش میکنیم درس میخوانیم، مدرکی میگیریم، کار میکنیم، به خاطر این است که پول در بیاوریم،
و با اون پول بتوانیم راحتتر بخوابیم و بهتر و بیشتر بخوریم. اما اینها چیزی نیستن جز حفظ بقا، در صورتی که ما به شفا محتاجتریم تا بقا. زندگی ما دنبال شفا پیدا کردن باید صرف بشن. دغدغه ما اصلا نباید طول عمر ما باشن، وگرنه خیلی از کلاغ ها هستن که تا 300 سال هم عمر میکنن، اما کلاغ نمیتونن طعم وقتش را به صورت کامل بچشن. یک گرگ نمیتونن بالاخره موسیقی را کامل درک کنن. یک گوسفند نمیتوانن آرزو کنن و یک کبوتر نمیتونن که عاشق بشن. هیچ کس در دنیا این مطلب رو بالاخره به اندازه قشنگتر و زیباتر از مولانای بزرگ نتونستن بیان بکنن. اونجایی که یک شعر دارن میگن آخر این تن اسب توست و این عالم آخر اوست، غذای اسب غذای سوار نباید باشد. ببینید جسم ما در این دنیا مرکب روح ماست. تا حالا دیدید که بالاخره یک سوارکار از همون غذای بخوره که اسبش میخوره؟ از همین شعر به این نتیجه میرسیم که غذای بالاخره جسم ما چیزی جدای از غذای روح ما هستن و همه دغدغه ما این شده که مبادا این اسب، یعنی این جسم ما، یک شب گرسنه بخوابن، یک شب غذا نداشته باشیم، یک روز بدون صبحانه سر بکنیم یا بدخواب بشیم یا سوی هاضمه بگیریم، در صورتی که صاحب اسب که روان ما و روح ما باشن سالهاست که دچار سوی هاضمه هست، سوی هاضمه عاطفی، سوی هاضمه معنوی، سوی هاضمه ارزشی. ببینیم تلاش بکنیم که اینقدر درگیر خواب و خوراک این اسب نباشیم، درگیر خواب و خوراک جسم ما نباشیم و تلاش بکنیم به قول حافظ که خواب و خورت گر ز مرتبه خویش دور کرد اونگه رسی به خویش که به خواب و خور شوی. یعنی بالاخره تلاش بکنیم که روانمون رو افزایش بدهیم. ببینین غذای روح ما چیست؟ غذای روان ما چیست اصلا؟ غذای روح ما کتاب خواندن است، عاشق شدن است، عبادت کردن است. به این رسالت شما شبیه بالاخره به ناامید امید دادن است، یک یتیم را سرپرستی کردن است، یک جای گرم به یک آدم معتاد و کارتون خواب دادن است. غذای روح این هستن که بالاخره کسی که هیچ کسی را ندارن که برایش تولد بگیرن، برایش جشن بگیرن، برایش توجه بکنن، برایش تولد بگیری، توجه بکنه. کسی که از لحاظ سطح اجتماعی پایین هست و هیچ کس جدی نمیگیرد، اون آدم رو بالاخره برایش احترام بکنه، جدی بگیری، عظمت قائل بشیم. و غذای روح ما این هستن که بالاخره در طول هفته یک مقدار گوشت استخوان جمع بکنی و آخر هفته ببری همین گوشت و استخوان ها را به سگ‌های ولگرد اطراف شهر بدی، اصلا که چیزی برای خوردن ندارن. اینها هستن که روح ما را تقویت میکنن، اینها هستن که ما را به زندگی برمیگردانن و این مسائل هستن که ما رو به مرحله میرساند که ما فقط زنده نباشیم و زندگی را حس کنیم به تمام وجود. و اینها غذاهای روح ما هستن که باعث گسترش عرض زندگی ما میشن، باعث گسترش کیفیت زندگی ما بشن. ببینین بعضی‌ها در تمام دغدغه‌شون این هستن که طور زندگی بکنن که هیچ خدشه‌ای به روزمرگیشون وارد نشن، در حالی که زندگی یک امانت نیست که بالاخره تو بخواهی این زندگی را صحیح و سالم به خدا برگردانی. این زندگی که به مداد این امانت نیست. ما قرار نیست که از زندگی مراقبت کنیم، بلکه قرار است که ما همین زندگی که داریم را هزینه کنیم برای خود زندگی. و چه معنا؟ یعنی زندگی یک لباس فاخر و زیبا هست که خداوند این لباس را یک روزی به ما هدیه داده و خدا دوست داره که کهنه شدن این لباس را به تن ما نگاه بکنن. یعنی خدا ببینن که این بنده هم واقعا زندگی کردن، یعنی این لباسی که به تنش دادم را کهنه کردن، استفاده اش کردن. این هیچ هنری نیست که ما این لباس فاخر رو دست نخورده، استفاده نشده به دست خدا برگردانیم، بلکه ما باید زندگی کنیم و زندگی کردن زمان اتفاق میفتن که ما به بخش روان خویش تمرکز داشته باشیم. زندگی کردن زمان اتفاق میفتن که ما به عنوان روانشناس در مسیر درمان کردن و التیام بخشیدن زخم‌های روانی آدم‌ها مفید واقع شویم. بالاخره این زمان اتفاق میفتن که به قول اساتید اشاره کردن یک آدمی که از همه جای دنیا ناامید شدن و دست به بالاخره به خودکشی و ختم زندگی بالاخره گذاشتن، ما زندگی را بهش برگردانیم، یعنی کار بکنیم که زندگی بر روزهای این آدم ناامید برگشته شود. لذا زندگی ما یک سرمایه هست که باید یک بخش ناچیزی از این سرمایه را ما صرف جسم خود بکنیم و بخش عظیمی از این سرمایه را هزینه بکنیم برای روح و روانمان و برای بهتر زندگی کردن ما. انشاءالله که در قدم اول خود ما زندگی خوبی داشته باشیم، زندگی مطابق با داده‌های روانشناسی داشته باشیم، زندگی بدور از استرس و مشکلات داشته باشیم و در مرحله دوم بتوانیم همین سبک زندگی سالم رو به آدم‌های اطراف و به مراجعین و به کشور و بالاخره به عزیزانی که به ما مراجعه می‌کنن الفاق بکنیم و ترفیقش بکنیم و به اونها هم
ارزانه بدهیم. خیلی زیاد صحبت کردیم، وقت شما را گرفتیم، ناوقت شدن. همینجا صحبت های ما تمام هست. این کلیپی که قرار است با هم دیگر ببینیم رو میبینیم. انشاءالله که همه ما سلامت و سر حال باشیم و در این راه درازی که در پیش داریم موفقانه عمل بکنیم. سلامت و خوشبخت باشیم. د علم رڼا که په زړه کې ووژني تیاره، د علم رڼا که په زړه کې ووژني تیاره، هر ګوټ ته چې ځلیږي راوړي د هیلې څاره. له محترم استاد محمد سعادت څخه د ژورو او الهام بخښونکو خبرو لپاره صمیمانه مننه کوم. او اوس له خپل تخنیکي ټیم څخه هیله کوم چې ټاکل شوی ویډیو پلی کړي. خیلی عذرخواه هستم تا قبل از اینکه ویدیو نشر بشه، چون همکاران تلاش دارم، من خیلی کوتاه یک عرض خیر مقدمی هم داشته باشم به استاد شبنم شهپر نازنین ما که من تازه متوجه حضور اینا شدم در جلسه و محفل امشب ما. استاد شبنم ما در طول هفته گذشته و هفته‌های گذشته زحمات زیادی در دانشکده روانشناسی کشیدم و من شخصا مایل هستم که یک تشکری ویژه داشته باشم از استاد به خاطر همکاری که در این مدت داشتم در کورس روش تحقیقی که ما مشترکاً با مؤسسه افغانستان کانادا برگزار کردیم و در حال برگزاری هست. استاد چند هفته گذشته شدیداً صحت اینا دچار آسیب بود، حتی در شفاخانه بستری شده بودم و از شفاخانه همچنان مشغول کار بودم برای برگزاری این کورس. نمیدونم هنوز استاد عزیز هستم یا نه، من بسیار مایل هستم که اگر که امکان دارم و جایی هستم تا قبل از اینکه ما بریم انشاءالله به کلیپ و استاد خاکسار نازنین صحبت استاد شبنم هم کوتاه داشته باشیم و من خوش آمد میگم برای اینا. استاد عزیز هستیم هنوز در جلسه یا خیر؟ بله هستم رئیس. شما بسیار لطف کردین. نمیفهم فرصت چند کلمه صحبت داشته باشم؟ بله، چطور ما فرصت ندارم استاد عزیز، باعث افتخار ما هست. بفرمایید. قربانتان. به نام خداوند بزرگ و توانا سلام عرض دارم خدمت شما همه اساتید بزرگوار ما، معاون صاحبا و بخش اداری دانشگاه، بخش رسانه ها و معسلین بسیار عزیز و نور و چشم ما. بسیار در ابتدا معذرت ما پیش میکنم به دلیل از اینکه ناوقت‌تر آمدم در برنامه، سر کار بودم و جای بند بودم، نمیتونستم که آنلاین شوم و تلفن به دست بگیرم. همین که فرصت مهیا شد آمدم و داخل جلسه شدم. امروز من از آدرس خود دانشگاه آنلاین زن و هم از طرف مؤسسه افغانستان کانادا اینجا حضور دارم. همکارای ما در مؤسسه خدمت شما رئیس و همه اساتید و مسئولین عزیز ما سلام و محبت فراوان تقدیم کردن. اما همونطوری که قبلا همراه شما صحبت کردم، چون روز کاریشان بود و برنامه یک کمک زود برگزار شده بود، ما از پیش برشان اطلاع نداده بودیم، نتونستن که در برنامه اشتراک بکنن، اما بسیار مشتاق بودن که اشتراک داشته باشن. بعد گفتن که من به نمایندگی از اونا بیایم در برنامه و سلام و احترامشان برسانم. دیگه روز روانشناس و مشاوره برای همه مسلک‌های بسیار عزیز و نازنین ما در این جمع تبریک عرض میکنم، با امید روزی که ما از امی دانشگاه ما بهترین روانشناسا و بهترین مشاورین روانی افغانستان داشته باشیم، بهترین پزشکان و روان درمانگران افغانستان رو داشته باشیم و حتی در سطح جهان اینا دستاورد داشته باشن و کار بکنن که من خیلی مطمئن هستم که اون روز به خیر میرسه. انشالله که ما زنده باشیم و ببینیم، چون محصلین ما فوق العاده انگیزه دارن. شما باور کنین رئیس که استادای ما مریم جان و مونیکا جان از کانادا که درس میدن، بر ما در جلساتی که می داشته باشیم همیشه ای گپ گفتن که ما چون اردوی از در یونیورسیتی های اونجا در ونکوور استاد هستن، میگم ما در اینجا شاگرد بسیار یعنی
تشویق میکنیم، مجبور میسازیم به انواع. البته که خب معلوم داره روش‌های زور و اینا خوجه کاربرد نداره، اما به یک نحوی میگه اونا رو تشویق میکنیم بسیار و انگیزه میتیم که سهم بگیرن، اما بازم سهمگیریشان در امو فعالیت‌های صنفی بسیار کم است، در امو حدی است که فقط کامیاب شوند و مثلا امو نمرات خود پوره بکنن. اما در اینجا میگه برعکس ما زمان کم میاریم برای که از بس که بحث میشه، از بس که صحبت میشه دوستان ما، و به حد یک روز مونیکا جان حتی اشک به چشمش آمد، بسیار بسیار احساساتی شد که چقدر مردم افغانستان با انگیزه هستند، چقدر دخترای افغانستان مشتاق درس هستند، مشتاق یادگیری هستند. و این بسیار بسیار راستش در امو جلسه خودمانی که ما داشتیم همه ما را به اشک آورد که از بس که ما میبینیم اشتیاق در دخترایی که در کورس تحقیق اشتراک کردن. حالا زیاد تعریفشان نکنم که خدا نخواسته به قول ایرانی ها پر رو نشن که باز هفته آینده ببینیم هیچ که سر کلاس نباشن. اما میخوایم به همه اساتید ما و به همه کادر اداری و دوستان و همکارانی که در اینجا حضور دارن هم مسلکان ما این خبر مسرت بخش بتون که به زودی ما شاهد بسیار تحقیقات علمی از آدرس دانشکده روانشناسی خواهیم بود، از آدرس محصلین ما خواهیم بود و من مطمئن هستم که این فعالیت های از اینا نه تنها در سطح پنزه، نه تنها در سطح پنتون که به سطح کشور و منطقه و جهان پرآوازه خواهد شد. دیگه بسیار زیاد تشکر از این که بدون از این آجندا باشم بر ما وقت دادین. خانم زمانی عزیز لطف کردین، ما هم وظیفه ما را انجام میتیم، کاری که شما میکنین در مقابل از او کار ما هیچ نیست. محصلین عزیز ما که با اشتیاق هستن، ما که جان خودم فدایشان بکنیم کم است. بسیار زیاد تشکر، برنامه خوب و خوش میخوایم و انشالله که باز در برنامه دیگه هستیم و با هم میبینیم. وقت خوب و خوش داشته باشین. بازم بسیار تشکر. جهان سپاس از سخنان ناب و ارزش زنده شما استاد نمی شهبر عزیز که واقعا تبریکات زیبا داشتین و سخنان زیبایی را ایراد نمودین. و در این قسمتی از برنامه از دوستای بخش تکنیک خواهشمند هستیم که ویدیویی که مد نظر داشتن را به دست نشر بسپارند. دوستای بخش تکنیک. مراجعه به روانشناس را جدی بگیریم. دنیای این روزهایمان پر شده از روانهای زخمی و مسموم که از ترس قضاوتها درمان را پس میزنند. از مردمی که مشکلات طبیعی روحیشان را هم انکار میکنند. یک جای کار میلنگد. وقتی برای یک سردرد ساده به پزشک مراجعه میکنیم، اما افسردگی و مشکلات روانمان را پشت نقاب لبخند عامه پسند پنهان میکنیم. وقتی کسی که به هر دلیلی به مطب روانشناس مراجعه کرد را دیوانه و روانه و مقصر خطاب میکنیم. وقتی قبل از استخدام افراد در خطیرترین و سرنوشت سازترین مشاغل آزمون سلامت جسمی را در اولویت قرار میدهیم. جامعه ما پر شده از بیمارانی که از درد کهنه روانشان گلوی آرامش یکدیگر را فشار میدهند. بیمارانی که قبل از درمان پشت میزها نشستند و میلیونها نفر را مبتلا به فقر و یأس و بلا تکلیفی کردند. و مردمی که غده سرطانی روحشان اونقدر وسعت پیدا کرده است که دیگر نه چشمانشان میبینند و نه گوشهایشان میشنوند. مردمی که از شدت درد در اعماق سکوت نجیبانه فریاد میزنند، سکوتی که حکم اعدام جمعیشان است. سلامت روحی افراد میزان انسانیت و عدالت یک جامعه را مشخص می‌کنند. باید فرهنگ سازی شود. روانشناسی شغل نیست. روانشناسی یک رسالت حیاتی و مقدس است. رسالتی که این روزها تاوان بایکوت کورکورانه اش را پس می‌دهیم.
من به عنوان دانشجوی روانشناسی این روزها هر بار که در بطن این شهر قدم میزنم برای ادامه این راه مصممتر میشوم. روانشناس که باشی دلت برای سکوت و معصومیت مورچه ها هم میگیرد. روز جهانی روانشناس به پیام آوران آرامش در جهان بی‌ثباتی و آموزگاران اصیل زیستن در این سیاره رنج مبارک. د علم رڼا که په زړه کې ووژني تیاره، د علم رڼا که په زړه کې ووژني تیاره، هر ګوټ ته چې ځلیږي راوړي د هیلې څاره. د خپل تخنیکي ټیم څخه یو ځل بیا نړۍ مننه کوم د همکارۍ څخه یې. اوس په درناوي سره محترم اغلی استاد خاکسار ته بلنه ورکوم چې خپل ارزښتناکې خبرې او تجربې زموږ سره شریکې کړي. مهرباني استاد محترم، مایک ستاسې په اختیار کې دی. نون والقلم و ما یسطرون. سلام عرض ادب در خدمت و برای مؤسس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن و رؤسای پانزگانه دانشگاه و استادان گرامی و مهمانان گران ارج و محصلین کوشا، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حمد و ثنا بر روح سرور کائنات. این روز زیبا، روز شکوفا، روز باور بر خود، روز رسیدن به قله‌های بلند باور ما. از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض می دارم. و سپاس بیکران برای عزیزانی که در قسمت عرض گذاشتن و روز روانشناس را یادبود از روانشناسی تجلیل نمودن و ممنون از زحماتشان و سپاسگزاریم و خصوصا بر تمام روانشناسان عزیز وطن ما از صمیم قلب امروز خجسته را تبریک عرض می داریم و امیدواریم که همه روزشان مثل روز روانشناس باشند. و دقیقا از سخنان جناب استادان بزرگوار و مهمانان گرامی خیلی آموزنده و خیلی روشن برای رسیدن به قله‌های به هدف‌های ما بود. ممنون از سپاس از استاد عزیز ما حسین عزیز و استاد مهربان ما استاد مزاری و دیگر اساتید که عرض گذاشتن و قدم رنجاندن که به خاطر این روز ممنون ازشان. و دقیقا ما هم سخنهای کوتاه در رابطه ارزش‌های روانشناس در قسمت زندگی ما سخن کوتاه اشاره نماییم که وقت دیگران نگیریم. دقیقا روانشناسی یک از شاخه‌های یک از اصولهای زندگی است که برای ما زندگی کردن و برای ما با اجتماع بودن و برای ما پدر خوب بودن و مادر خوب بودن و کاکای خوب بودن را برای ما یادآوری میکنند. از اصول تربیت گرفته تا اصول اجتماع شدن. دقیقا مشاور یا روانشناس انسانی هستند که برای آنها دردهای ناگفته ها را میتونیم که برای آنها بگوییم و همراه آنها شرک بسازیم تا با دردهای ما مرهم بسازیم آنها را. ممنون. و دقیقا در قسمت دین بپردازیم، بگوییم که دین عزیز ما و دین اسلام یگانه روش های یگانه آسایش و همچنان یک از باورهای روانشناسی را که برای ما در خدمت ما قرار گذاشتن که خداوند بارها در قرآن عظیمشان گفتگی است که به خاطر آسایش زیستن، آرامش فکر کردن و بهتر زیستن و بهتر شنیدن برای ما اشاره کردن. و همچنان حضرت محمد صلی الله علیه و سلم که از قسمت رفتارهایشان که برای ما واقعا به صفت یک روانشناسان که از رفتارهایشان، از صبرشان و از گفتارشان که یک از الگوهای روانشناسی است که در اسلام عزیز ما درس شده است که ما امروز
با اصول و اساس اسلام پیش برویم، دقیقا مثل یک روانشناس پیش رفتیم. دقیقا و همچنان روانشناس کسی است که برای ما بهتر اندیشیدن و بهتر راه رفتن رو برای ما آگاه می‌سازد و تا بتانیم که در جامعه‌ای که برای ما از ما الگو برداری بکنن و از ما رفتارهای خوب و رفتارهای مثبت را از ما الگو برداری بکنن و بتانه که در قسمت‌های رفتار زندگیشان از ما نقش اساسی را به خاطر زنده ماندن و به خاطر ارز گذاشتن برای خود الگو برداری بکنن. و دقیقاً استاد عزیز ما گفته که کمیت و کیفیت، ارز چیزی است که ما را اجتماع می سازد. دقیقاً که ما هر انسانی که نامداره و نامنیکی می شویم در جامعه خود می باشیم، از جامعه رشد می کنیم و جامعه ماست که و همون قسمت های ارز ماست و همون قسمت های درون ماست که ما را او را سوق می دهیم و زمانی که او را سوق دادن ما می توانیم که در جامعه خود یک انسان مثبت باشیم و یک روانشناس مثبت باشیم و بتانیم که در هر شرایط و در هر دردهای درون ما با انسانها با هم نوع خود رسیدگی کرده بتانیم و با آنها مرهم شویم. دقیقاً روانشناس بودن خیلی کار دشواری است که چون همیشه با دردها با رنجها سرکار دارید و تا بتانید که رنجهای مردم، رنجهای هم نوع خود بشنوید و برای آنها مرهم شوید. و همچنان روانشناس دقیقاً میتونه که یک اصول و اساس بنیانگذار یک خانواده باشه که خانواده او را دیده به خاطر بازسازی آینده و به خاطر بازسازی آینده خود ازش کار بگیرد و تا ادامه پیدا بکنه که همین امتدادی که هست، همین زندگی که کوتاهی که در سر راه قرار دارد، در سر راه ما قرار گرفته است، تا حد همه میگیم که نفس در تن ما است که و تن ما در حال حرکت است. برای ما به خاطر روانشناس شکوفا زیستن و شکوفا شنیدن برای ما یادآوری میکنه و برای ما یاد میدن که ما بازساز جامعه باشیم و بازساز درون انسانهای هم نوع خود باشیم. دقیقاً روانشناس کار هر کسی نیست و هر کس که اگر قرار باشه به روانشناس و برسد از این رنج ها، از این مرزها بگذاره، عبور کنه که تا بتونه که یک مرهم، یک درد یک هم نوع خود باشه. و زیاد سخن پردازی نمی کنیم و سپاس که باز هم کسایی که در این قسمت رنج فرمودن و ممنون از سخنان ارزشمند دیگران و سپاس از رئیس صاحب و بنیانگذار از این دانشگاه که ما را در یک جای قرار دادن که ازش و خواهرای ما و همشراهای ما که امروز از نعمتهای علم محروم ماندن و درهای پانتون بسته ماندن و به خاطر رسیدن به قله ها و رسیدن به هدف های خود این کانون را برای خود انتخاب کردن و همچنان برای همشراهای ما انتخاب نمودن. سپاس ازشان و قدر داریم. ممنون. وقت خوش. تو آموز بدلها عشق، تو آموز بدلها عشق به ذهنها راه بینایی، ببارید چون نسیم صبح به باغ سبز شیدایی. یکیتی ممنون و سپاسگزار استاد ارجمند، استاد مدرس خاکسار هستیم که با سخنان پربار خویش زینت بخش محفل ما گردید. خب دوستای عزیز، در قسمت آخر برنامه قرار داریم. جا دارد از حضور گرم و حوصله‌مندیتان تا اندم سپاسگزاری نماییم. از حضور ریاست دانشگاه آنلاین زن محترم پانیار عبدالفرید سالنگی، محترمه سهیلا عرفانی معاونت علمی دانشگاه، محترمه بانو عادله زمان معاونت امور محصلان و ریاست دانشکده روانشناسی، استاد شبنم شهبر عزیز، استاد نیلوفر اکرمی و همچنین همه اساتید گرامی، رؤسای دانشکده ها، آمرین دپارتمنت و محصلین گرامی که تا این با ما همراه بودین، یک گیت سپاسگزارتان هستیم و تا برنامه بعد همگیتان را به الله یگانه می‌سپاریم.
ایام به کامتان و برنامه امشب خویش را با تکه شعری در وصف این روز به اختتام می بخشیم. تو با اندیشه و احساس زخم دل را دوا کردی، به نام علم و آگاهی به جان ما صفا کردی. چراغ در شب تاریم، امید در دل تردید، خدا از جوهر نابت روان را نقش ها بخشید. ایام به کامتان. ښځې چې په خپلو پښو درېږي عدالت ده، ښځې چې په خپلو پښو درېږي عدالت ده، پیغلې چې زده کړو ته ځي خلاصون له جهالت ده. ګرانو استادانو، مېلمنو، ګډونوالو، د ارواپوهنې نړیوالې ورځې په مناسب تر نني بډایه او الهام بخښونکې غونډې وروسته غواړم له تاسو ټولو څخه له زړه له کومې مننه وکړم. ستاسو علمي څرګندونې، ارزښتناکه بحثونه او ګډو نظرونو زموږ غونډې ته لار رنګین ورکړه. هیله ده چې د نن ورځې خبرې او تبادلې پوهې او نوې لارې او د فرهنګ د درناوي اهمیت لا ټینګ کړي. تر راتلونکي لیدنې او ګډ هڅو پورې په دعا او هیلو کې په یاد وساتئ. خدای پامان.